بینندگان عزیز سلام، امیدوارم اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید، اوقاتی بهتر در انتظارتون باشه. امروز یک شنبه هست، 16 ماه ژانویه سال 2022، برابر است با 26 دی ماه 1400. یه مقداری چند دقیقه برنامه رو زودتر شروع کردیم، دلیلش این بود که این هست که قرار بود امروز با آقای فرزاد نیساری باشیم، ساعت 3:30 و ساعت 3 هم با آقای مهدی مهران‌نژاد که نویسنده این کتاب بحث برانگیز ماشین تبلیغات هستند، ماشین تبلیغات علیه انقلاب اسلامی ایران. و هم دوستان سوالاتی داشتن، هم خود من هی که این کتاب رو میخونم سوالاتی برام پیش میاد و فکر کردم ایشون رو داشته باشیم تا خودشون در مورد این سوالات پاسخ بدن بهتره. وقتی که آقای نیساری براش کاری پیش اومد و گفت که نمیتونه باشه اینجا، منم فکر کردم چند دقیقه زودتر شروع کنیم، من که اینجا نشستم و شما هم احتمالاً اگر اون کلید فالو رو زده باشین، وقتی برنامه زنده هست براتون میاد. ما این همه دوست داریم نتونستیم بفهمیم که این سیستم چجوری کار میکنه. آقای اکبری به من گفت یه بار، گفت وقتی برنامه زنده شما شروع میشه برای من یه پیامکی میاد و اینجوری. البته از روزی که گفت که من یه شنبه ها با دخترام به اصطلاح وقت میگذروندم و اینها و به خاطر تو و میام خونه، من یه کمی شرمنده شدم. حالا یواشکی میایم برنامه میذاریم که آقای اکبری متوجه نشه و اومد بیا تا گفتم عین جن. یه چیزی نوشته بود رو صفحهش، شما کجا سربازی کردی، چه سالی بوده اینا. گفتم آقا تو همینجوری بهت فوش میدن. حالا دیگه میای اینو میگی، میگن آقا این میخواد اطلاعات جمع کنه برای آخوندا، انگار که مثلا آخوندا نمیدونن من و شما کجا خدمت کردیم، چه سالی خدمت کردیم. بعد یه چیز دیگه که من متوجه شدم ایرانیان نمیدونن، ایرانیان خبر ندارن وقتی پناهنده میشن، اولین روزی که درخواست پناهندگی میکنن، دولت مطبوع، نه مطبوع خوشبوع، مطبوع با ت که یعنی تابعیت شو دارید که توی پرونده من و شما ایران هست، اونها اولین نفراتی هستن که شما ممکنه به مادر خانم، به برادر خانم دروغ بگی، بگی من اینجا یک کاری پیدا کردم، ولی دولت ایران اولین کسی بود که میفهمید شما پناهجو هستی، بعد که پناهنده شدی. دلیلش هم این پولاییه که سازمان ملل خرج میکنه و میده و باید حساب کتاب داشته باشه. ولی آخر میگه چند دقیقه نبود و 43 دقیقه. نه بابا 43 دقیقه، نه 42 دقیقه زودتر شروع شده. نه بابا الان تا 20 دقیقه ما زودتر شروع کردیم، اذیت نکن دیگه. حالا تو که همشهری هستی اینجوری ما رو اذیت میکنی، دیگه از غریبه ها چه انتظاری؟ لطف کنید بگید که صدا و تصویر چگونه است. امروز باز ما رو یک کمی چاق نشون میده. من یکی از افتخارام این بود که 2 سال کووید آمد و رفت و من حتی 1 پوند هم که نیم کیلو هم کمتره اضافه نکردم. متاسفانه امروز دیدم یک کم وزن اضافه کردم و باید مواظب خودم باشم، مخصوصا وقتی که سن بالا میره. خب بهتون گفتم که امروز یک شنبه است، 16 ژانویه. این برنامه رو اگه الان ساعت 1:40 به وقت نیویورک تماشا میکنید زنده است. حالا دیگه بعدش بستگی داره که به روز دوم باشه، سوم باشه، به نیمه جان و اینا میشه، تا اون آخرش بی جان میشه و میگذره. داشتم ویدیوی شاهین رو نگاه میکردم، خندم گرفته بود. گفت که به اصطلاح مطلبی، تاپیکی، موضوعی نداشته که نمیشه، به فکرش نرسیده که دربارش صحبت کنه، تا اینکه یکی از دوستان براش یه چیزی فرستاده راجع به باد روده یه خانمی که اونم دوربین روشن کرده و نشسته و اینها. بعدم من به خدا اونم درد دلش از من بیشتره که شما نمیدونید ما چقدر باید برای پشت صحنه کار کنیم، چقدر برای جلو صحنه کار کنیم، چقدر برای خودمون پشت صحنه و جلو صحنه کار کنیم، ولی بیننده‌هامون 4 تا 10 تا 12 تاست. ولی یه خانمی میاد میشینه، یه دفعه 8000 نفر، 10000 نفر، چند میلیون نفر براش فرستادم. خانمه میاد، دختر جوانیه، اینجوری پیرنش میاره اینجا، چون فیسبوک نمیذاره که اینا لخت باشن، فعلا به اونجا نرسیده.
اینجوری میکنه فقط میشینه. و اون پایین یه گیم دیگه است، یا هواپیما داره پرواز میکنه، یا اتوبوس ها و ماشین ها تو جاده ها دارن میفتن پایین. تصویرهای دروغی الکی خیلی مبتدی، دو تا اتوبوس میان سر پیچ، اتوبوس های نقاشی کارتون، اینجوری اون یکی اون فشار میده تا میفته. من فقط موندم، یعنی الان 8000 نفر تو آدم تو دنیا نشستن اینو نگاه میکنن. خب میدونم که نشستن خانمه رو نگاه میکنن، خب یکی از اونام خود منم که نشستم اونجا، حالا من میخوام ببینم اونا چرا نگاه میکنن. یادم افتاد به آقای فرهاد زمانی. آقای فرهاد زمانی چند تو پیغام گذاشته. اولا امیدوارم که اون مشکل پیام گذاشتن روی فیسبوکش برطرف شده باشه. نمیدونم فیسبوک چند تا لایه داره، میدونید اینجا معروفه میگن بعضی آدم ها مثل پیازن، شما هی باید لایه به لایه، بعد پیاز دادید بین لایه ها یه پرده نازکی هست، بعضی ها اونو بر میدارن میگن اینو باید بر داری معده تون خراب میکنه، بعضی ها میگن نه اتفاقا همینه که محسن داره و اینها بمانه. آقای زمانیان گویا غضب فیسبوک نصیبش شده و ایشونو دو روز، سه روز، ده روز، سی روز اینا هی بلاک میکنه، قفل میکنه، تایم آوت میده، حبس میده، حبس معلق، حبس نمیدونم فلان، تعزیری. خلاصه یکی از اونها اینه که طرف نمیتونه جای دیگه چی بنویسه، میتونه حتی بیاد تو خصوصی بنویسه ولی تو جای عمومی نمیتونه. بالاخره اینا برای خودشون یک جامعه ای هستن و یک قوانینی هست و شما نمیتونی بهش بگی آقا یه دو تا پسر اومدن، سه تا اومدن اینو درست کردن، اون کلا سر اون گذاشت، حالا بالاخره مارک توش سروایو کرد و رسید و این همه میلیاردر فلان اینا پول زندگیش هم میبینید، همیشه یه تیشرتی میپوشه و اینها. و این قانون گذاشته تو آمریکا میگن شما وقتی میری یه جایی میخوای بازی کنی، اول شما باید ببینی قانون اون بازیه چیه، با قانون اونا بازی کنی. اونا هر وقت خواستن میکنن بیرون. یه چیز دیگه هم اینه که اونا هر وقت خواستن قانونشون هم عوض میکنن، این مشکل. ولی آقای زمانیان برای من پیام گذاشته بود که توی فیسبوک میره و دیگران میان. ایشون گفته بود من نمیدونم بعضیا کار و زندگی ندارن همش اونجا هستن. یادم میافتاد سالها پیش وقتی تلویزیونا برنامه‌های زنده بود و روی ساتلایت و اینها، یه چند نفر بودن زنگ میزدن میگه آقای سوربی این نمیدونم فاتی کماندو اون یکی فلانی اینا هستن و خانم سلطانی خانم فلانی اینا هستن. میگم بله. میگه آقا همش دارم تلویزیون نگاه میکنم. میگفتم شما از کجا میدونی؟ خب شما هم داری همش تلویزیون نگاه میکنی. آقای زمانیان این در باره شما هم صدق میکنه، شما که میگی آقای نمیدونم زجرآور و فلانی و بیستار و اینا همش توی این اتاقن تو اون اتاقن. میدونم شما ممکنه بگی من همینجور که دارم گوش میدم دارم کار میکنم، از یه راهی درآمد دارم. خب عذر اونا موجهه، اونا از یه راهی درآمد دارن، کارم نمیکنن. یعنی چایی درست میکنه میاره میشینه، یادم افتاد چایی کوکیه که نگفت بادوم، بگم چه چشمای بادومی خوشگلی دارن. بله بفهم. اونا هم درآمدشون رو دارن و اتفاقا نشستن اونجا که سر افرادی مثل شما رو گرم کنن و به نظر میرسه در این کار هم موفق بودن. یه دوستی به من نشون داد، آقای محسن، فکر کنم شاهینه، ولی محسن از سوئد، گفت نگاه آقای سوربی من میزنم مردم تیوی مینسه مای $3، ولی امید دانا رو میزنم مینسه مای $200 تا $10,000. گفتم همین که مینسه $200 تا $10,000 یعنی اطلاعات چیه؟ نه دقیق نه صحیحه. به ما مای $2 نمیدن، مای $100 میدن، مای $50 میدن. بمانه. میگه که آقای زبانیان هم اومدن، میگم خوشحالم با دیدن برنامه های شما، خیلی ممنون، منم خوشحالم که شما اینجا هستین. میگه که من دقیقا، آقای اکبری میگه من اکبری هم مارو گیج کرده، شیرازی، میگه من دقیقا 10 کیلو وزن اضافه کردم. نگی اون مشکلی هم که برات پیش اومد مال ماجرای وزن اضافی بوده، ولی من شما ممکنه باور نشه آقای شیراز، من دو داداش دارم، خب اون کوچولوتر از ما که بنده خدا کشته شد و رفت دیگه نیست، من دو داداش خواهرم هم، دو تا داداش من از من بزرگترن، از من مسنترن، همیشه هم از من بیشتر خوراک میخورن، ولی دو تاشون هیکلاشون بهتر من، سلامتشون بهتر از من و اینا. بالاخره اینم دیگه سهم ما بوده که اینجوری باشیم، هیکل و فلان اینا.
ولی دوستان حتما مواظب باشید، زانو درد، کمر درد، نمیدونم همه چیزا اولش از وزن اضافی شروع میشه. سعی کنیم خوراکا رو یه مقداری کم کنیم. این بشقابای اروپا من یادم نمیاد، ولی این بشقابای بزرگ آمریکا که اندازه یک دیس هست واقعا موزل بزرگی است. برگردیم به شاهین. شاهین اولا میاد میگه سلام آقا، خوبی آقا، اینجور آقا، اونجور. بابا جو همه بیننده ها آقا نیستن، خانم ها رو شروع کنید صحبت کنید در موردشون. خانم ها سلام، آقایون سلام، دوستان. هم وقتی بگی دوستان همه رو دیگه کاور میکنه. در اصل برنامهش جالبه، ویدیو از این ور اون ور میاره میذاره و درباره اون خانمه با باد روده و اینا هم صحبت کرده. ویدیوشو من این دفعه هم میذارم تا اینکه ویدیو جدیدی برسه. بعضی از ویدیوهاشو نمیذارم چون خودش هم میدونه. من میگم این اصلا حوصله آدم رو سر میبره. من چون یه نسل از شما پیرترم اینجورم، میگه نه خودم هم فکر کردم ولی گذاشتم. خودت شاخص خودت باش، خودت اسکیل خودت باش، خودت اینجا میگن بنچمارک، معیار خودت باش. اگه خودت نپسندیدی، اصلا داریم چیزی که بر خود نمیپسندی به دیگران نپسند. حالا اون در رابطه با رفتار و کردار هست، ولی چیزی که شما نگاه میکنی نگو حالا من چون نگاه کردم دیگران رو جریمه کنم اونا هم نگاه کنن. بگو چون بد بود نمیذارم برای دیگران و الی آخر. چون مردم با سلیقه تو آشنا شدن، دنبال سلیقه شما هستن، اینه که برای اون میان اینجا. ولی اگه شما بخوای همه رو جمع کنی یه جا، امکان نداره، خود تو خسته میکنی. اون گفت چی؟ عرض خود میبری یا زحمت ما میداری؟ بمانه. خب خوشحال و شادان که با شما هستیم، مرسی عزیزان. و اما بریم ببینیم چه اتفاقایی میفته. دیروز در ویرجینیا ما تا یه مدت میگفتیم استاندار به گاورنر، بعد دوستان ایرانی دیدن میگن فرماندار، ما میگیم فرماندار. ما بالاخره نفهمیدیم این ایالات متحده اگر ایالت هست ویرجینیا، بعد فرمانداریه یا استانداریه. در هر صورت اون چه مهمه، ما تا دیروز ظهر فرماندار یا استاندار یا گاورنرمون یه آقای دکتر دموکرات بود. از دیروز ظهر به این طرف اینگورال پاردی یا جشن تفویض میگن، چی میگن، آقای یانکین، حالا تا اسم این یادمون بمونه دوباره عوض میشه. در ویرجینیا هم اینا نمیتونن بیان برای بار دوم و سوم، اینها میتونه فاصله بیفته بعد برگرده، همون کاری که احمدی نژاد هم به فکرش بود. در اصل دیروز فرماندار جدید ویرجینیا آمد، تاجگذاری کرد و از فرماندار قبلی، از همسر فرماندار قبلی تشکر کرد که اینها بردنش توی اون به اصطلاح ساختمون یا کاخ، میگنش منشن خودشون، فرمانداری رو نشون دادن. این رسم درست برعکس این مردکه شالاتان بی سر و پا ترامپ که همچین کاری رو حتی اوباما براش انجام داده بود ولی این برای بایدن انجام نداد، نیومد تو مراسمش. اینا بگذاریم دیگه، بی سر و پای و بی پدر و مادریشو باید یه جوری نشون میداد که نشون داده. حالا بعدم ماجراها که یقهشو گرفتن، الان چپ و راست حتی نزدیک شدن به بچه هاش که باید بیان اینها شهادت بدن، ببینیم چه خواهد شد. آقای زمانیان نگاه کن، من اینجا نوشته بودم فرهاد زمانیان، میتونید بخونین دومی فرهاد زمانیان مشکل فیسبوک، ولی خوشحالم که مشکلتون برطرف شده. توی برنامه قبلی یکی از دوستان از آلمان نوشته بود صدا یه فش داره. این بعضی ها میگن هیس، توی کارهای الکترونیک و رادیو اینا میگفتن هیس داره، بعضی ها میگن بک نویز داره. این دوستمون نوشته بود فش داره. من متوجه شدم که میکروفون ما به جایی که روی 90-85 باشه روی 100 بود. حالا بعضی از شما میگین مگه میکروفونم دکمه و درجه داره؟ بله، به غیر از این که بعضی از تلویزیون ها، یادش بخیر آقای ناصر توکلی مال رادیو ایران از تگزاس فوت شد، رفت میگه آقای سول من اینجا یه چیز دارم 16 تا ترک داره. گفتم همینه که ترک مون میزنه به برنامه. آقا این روزا دیگه این چیزها رو لازم نداره، این میکروفون های گدوبنده رو لازم نداره. یه میکروفون کوچولو اصلا میبینی خود همین دوربینه یه میکروفونی، میکروفون ها رو من نمیدونم چرا بالاش میذارن، در صورت که همه از جلوش صحبت میکنن. بمانه این، بهش گفتم که بعضی وقتا اگه میبینید فیسبوک
صدا میده، برید از فیسبوک مردم تیوی نگاه کنید، اگه دید اونم صداش خوب نیست، این وقت نشون میده سیستم فیسبوک اشکال داره. ما که نمیان بگیم ما سیستم اون اشکال داره، بعد برید مردم تیوی.com نگاه کنید. اجازه بدید من مردم تیوی.com رو اینجا الان یه نگاهی بکنم که به این وسیله از کیفیت صدا مطمئن بشم، چون ما اون موقع 14 نفر این ور و بر بودن کار میکردن، اون به اون میگفت صدا خوبه، میکروفون دوره، میکروفون نزدیکه. میکروفون ها به صورت شاتگان بود. جالبه توی مملکت همه چیز رو با اسلحه، میخواد عکس بگیره میگه شوت یعنی تیراندازی، میخواد میکروفون رو بگه نوع میکروفون میگه شاتگان، میکروفون مثل اسلحه بود. یه میکروفون هایی هست توی استودیو از بالا میاد، حتما تو فیلم ها هم دیدید، بعض وقتا یه دفعه از دستشون در میره بالای سر هنرپیشه چیزه میاد پایین، بعد توی فیلم ها چون این ورانورم را میرن سرش یه چیزی مثل بستنی ابر گذاشتن، اسپانج گذاشتن یا اسپانج اینجا میگن گذاشتن که صدای دورتر نیاد، و این به همین خاطر میارن میارنش نزدیک هنرپیشه انجام میدن. اینا گاهی وقتی از دستشون در میره. توی استودیوهای قبلی که من کار میکردم اینجوری بود، شاتگان از بالا اومده بود تا جایی که شما نبینی اینجا بود، و صدا اینه، وقتی شما حرف میزنی صدا هم میره بالا هم باز میشه. به خاطر همین تمام علامت های سپیکر، بلنگو اینا وقتی شما میبینی یه خطیه، هی این خط باز میشه، درست مثل یه سنگ که شما میندازی تو آب، این سنگ که میفته یه دایره های درست میکنه، الان یادم رفته، اون دایره ها هی بزرگتر بزرگتر میشه و ضعیفتر میشه تا اون آخریش دیگه محو میشه و نابود میشه. در اصل امیدوارم مشکل صدا نداشته باشیم. میگه صدا در فیسبوک اشکال داشت ولی در مردم تیوی خیلی خوب بود. ممنونتم آقای اکبری، آقای شیرازی. و این دلیلش اینه که فیسبوک بهتون الان من نشون میدم، نگاه کنید دوستان، ببینید الان اومده مثلا رو 4 مگابیت، بعد بعضی وقتا میره رو 20 مگابیت. اصلا من 20 مگابیت میخوام برای چی؟ نگاه کنید این اسپرینگ اسکرین کپچر، حالا میام فیسبوک رو بهتون نشون میدم تا ببینید که در کار ما ریامیا نیست. آنجا که ریا نیست در آن نور خدا نیست، چون نور خدا باید اول با ریا شروع بشه، با شیطون باشه. نگاه کنید دوستان، این برنامه فیسبوک ما که پخش میکنیم، این نوعی که من پخش میکنم من کنترل ندارم روی این. ببینید الان نوشته 439 کیلوبیت پر سکند، اون موقع نوشته بود 4 مگابیت پر سکند، تو برنامه قبلی نوشته بود 20 مگابیت پر سکند. اصلا یه چیزایی که ما لازم نداریم. بعد این بالا و پایین میشه بر حسب اینکه چند نفر دیگه، چند میلیون نفر دیگه الان برنامه زنده دارن و داره پخش میشه. اینه که من فکر میکنم اینه که ما اینجا با تنظیماتمون مستقیم میدیم به تلویزیون مردم، شما اونو نگاه کنید بهتره. حالا تلویزیون مردم اسمش که خیلی ساده است، من همه چیزها رو تو زندگی سعی میکنم ساده، دلیلش هم اینه که راحت طلبم. حالا میخوای اسمش بذارید تنبل بذارید، و خیلی ها جوک برای شیرازی ها ساختن، ولی واقعیت اینه که شیرازی ها چون باهوش هستن خب از امکانات استفاده میکنن، به خودشون زحمت نمیدن. این کجاش تنبلیه؟ و ما هر چی داریم تو زندگی از آدمای باهوش، آدمای تنبل به قول شما داریم. خب اولا اگر رفتین مردم تیوی این آگهی های ما رو اینجا یا این پایین یک کلیک کنید. اوکی، حالا شما وقتی میان اینجا صفحه اول روزنامه رو دارید، شبکه های تلویزیون ایران رو دارید، این آگهی های ما رو دارید، شما میتونید آگهیتون اینجا با روزی 3 دلار داشته باشید. و از همش مهمتر خودم هستم که شما اینجا بایگانی رو میزنی، همه ویدیوهای ما از سال 2003 تا حالا میتونی ببینی، و از اون مهمتر در زمان برنامه زنده با فارسی نوشته اینجا رو کلیک کنید و تماشا کنید. اگر انگلیسیتون بهتره نوشته کلیک هیر تو واچ مردم تی وی. آها، صدا یه کمی بمه، من این صدا رو دوست ندارم، سعی میکنم بهترش کنم. ممنون و متشکرم از شما دوستان. و چی میخواستم بگم؟ این راجع به انگلیسیتون بهتره. یه فیلمی جدیده شروع کردم نگاه میکنم، به نظرم این فیلم مال قدیمه، چون از تلفن‌های دستیشون، از کامپیوترها که یه انقدی هست اینا،
معلوم قدیمه از این که همه ماشینا پیکان تهران قاف و تهران قین و اینا هست، یادم به روز قاسم زاده سال 1354 پیکان خرید، پیکانش تهران قاف بود، بعد میگفتم چرا نمره تهران گرفتی؟ گفت میخوام ایز گم کنم، بعدم قاف بود، میگفت بعد دیگه ببین تهرانی ها میدونن تهران قاسم زاده اولش قاف بود، ولی بعدا مثل که عوض شده، نمره های ایران خیلی افتضاح، الف ب ج 67 فلان دو تا این ور دو تا بابا اینجا 6 رقم 7 رقم شماره، و شما اینجا میتونید دلخواه هر چی میخواین اسم خودتون رو بنویسید، نمیدونم تو ایران هم شما میتونید پلاک میگن پلاک ماشین یا نمره ماشین رو به دلخواه خودتون اسم بنویسید شماره بزنید اینها یا نه، ولی اینجا $10 میدی میگیریش، $10 هم در سال اضافه میدی. ولی این فیلمایی رو که من دیدم به نام دایره تردید، یادتونه یه فیلمی هم بود دایره مینا، ولی این دایره تردیده، فیلم جالبیه به چند دلیل. اول اینکه سریالهاش هر قسمتی یه برنامه یه داستانی تموم میشه میره، من پیشنهاد میکنم اگه هنوز اینو میسازن این اولش اوپنینگ رو یه کمی کوتاه‌تر کنن، البته خوب وقتی یاد میگیرید که شما میزنی میره تا موقعی که داره اسم نیست تق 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 میزنی میره اونجایی که شروع میشه هنرپیشه میاد و اینها شروع میکنی. فیلم های جالبی داره و توی دو سه تا فیلم من متوجه شدم که اینا یه مقداری امفسایز یعنی اهمیت میدن به این اینا که از خارج میان زن میگیرن، مثلا یه آقایی رفته بود یه زنی گرفته بود 40 سال از خودش جوانتر، بعد این زنه رو آورده بود اینجا. حالا من داستان همه فیلم ها رو نمیگم، هیچ اشکالی هم نداره اگه بگم هم، چون این شاهین به من گفت امو سوربی تو 3-4 تا فیلم رو نگاه میکنی اینا رو قاطی میکنی هنرپیشه‌هاشون رو قاطی میکنی بعد به من یه چیزی میگی که اصلا وجود خارجی نداره. درست میگه. من گفتم این آقای امین حیایی یه فیلمی بازی کرد درباره دستگیری ریگی و اینها و بعد پشیمان شد، اصلا این فیلم آقا کاری به ریگی نداشته، این فیلم راجع به انتخابات بوده، اسمش هم هست قلاده های طلا یا قلاده های طلایی. بعد حالا رفته فیلم رو بازی کرده پول گرفته، بعد مردم گفتن آقا شما ها هم دست به با آخونده های دست به یکی هستین و فلان اینا، این گفته نه من که نمیدونستم داستان چیه. آخه ببینید دیدید دوره شاه این کار کردن، این خمینی و خامنه‌ای اینا این کارو میکنن، میگن ما که نه نمیدونستیم اطرافیانمون بد بود، یعنی این میشه عذر بدتر از گناه که میگه آقا اگر نمیدونستی خب به این جرم باید بگیریم، اگر میدونستی به اون جرم باید بگیری. در اصل این مگه میشه هنرپیشه‌ای داستان فیلم رو ندونه؟ هنرپیشه‌هایی که میاد اینقدر پوز میدن، من 6 ماه میرم تا برم تو داستان، آقای شاهین برای من نوشته این امین حیایی گفته من داستان رو نمیدونستم، بعد به ما هی گفتن کاغذ دادن یکی یکی خوندیم بعدا اینا چسبوندن به هم. بله اگه اینجوری باشه خاک بر سر تو، خاک بر سر اون کارگردان، خاک بر سر اون تهیه کننده ای که پول گذاشته، که بیشتر اینا تهیه کنندهش سازمان های رادیو تلویزیون هم. یعنی پول ملت بیچاره. بگذاریم این فیلمه درباره انتخابات بوده و بعدم قرار بوده قلاده های 2 و 3 و اینا رو درست کنن که وقتی به این بدی شده دیگه منصرف شدن رفتن. ولی اون فیلمی رو که شاهین میگفت یه فیلمی بود از داستان زندگی حقیقی عبدالملک ریگی درست کرده بودن، یه آقایی هم هست خیلی هنرپیشه خوبیه چون هنرپیشه تئاتره، توی اون فیلم لیسانس ها و اینا بازی کرده بود، اون نقش برادر ریگی رو بازی میکنه، اونا هم یه حول و حوش و صحبت هایی داره. متاسفانه فیلم های ایرانی وقتی میای میشینی حالا میخوای آقایی نمیدونم فلانی فراستیه که انتقاد کنی، میبینی این فراستی هم همه عقدای جوونیشو دوره پیریشو میخواد سر یه فیلم در بیاره. آقا ما شما رو به خاطر خودت نه، به خاطر همین که نشستی فیلم نگاه کردی میخوام نظرتو بدونیم، که اونم دیگه من قیدش زدم نگاه نمیکنم. مجله های زیادی هست تو ایران راجع به فیلم و اینها صحبت میکنن. و اما بریم سراغ این ماجرا، امروز ساعت 2 هست، اونایی که تا حالا نگاه کردی این بونس بوده، بونس تو ایران میگفتن بونوس، بونوس هم بهمون دادن فرنگی ها، میگفت قبل از عید یه بونسی هم بهمون بونوس بهمون دادن. این نداره چیزای خارجی بیاد تو زبان پاداش میشه، نمیدونم چی میشه، اینا زبان باز میشه پویا میشه ایستا نیست،
که مثلا طرف میمیسه ای کاش برگردیم به دوران هخامنشی، میگم آخه دو روز مثل اونا حرف بزن دیوونه میشی دیگه، نه زنت میفهمه چی میگی، نه شوهرت میفهمه چی میگی، نه بچهت میفهمه چی میگی. در هر صورت بمانه. عجب ملتی هست، سرهنگی که یک شبه از قهرمانی به مزدوری رسید. همین آقا شاهین گل برای ما نوشته بود که آقا سرهنگ هلاکو احمدیان چنین و چنان، گفتم آقا صبر کن تو، نرو شور حسینی برات وره نداره، صبر کن. فرداش یه ویدیو اومد گفت آقا من که منظورم حکومت نبوده، منظورم این همکاران بوده اینجا و اینها. بالاخره این آقای هلاکو احمدیان ولی بهتون یه چیزی، من دوره خدمت حالا بنویس آقای اکبری که سربی سه ماه در خرم‌آباد تیپ 77 آموزشی میدیدیم، بعد رفتیم لشکر 81 که کرمانشاه تخصصی میدیدیم که رشته منم مخابرات مال چیز بود، یه چیزایی بود نمیدونم مولتیپلکس بهش میگفتن چی بود، سال با بزیش دو 50 تا تلفن این برای اون برای اینا. خلاصه توی خرم‌آباد ما یه سرهنگی داشتیم به نام سرهنگ احمدی، بچه بویرحمد بود و این ارتش رو حقیقتا ما فکر کردیم مسخره میکنه، ولی مسخره نمیکرد، حقیقت ارتش رو نشون میداد که ارتش بخور بخوره، بدوز بدوز، ببر ببره، و این چون نمیدوزه و نمیخوره و نمیبره، آدم لوتی صفتیه. لباسش رو نگاه کنید، در جاهاش که عقب افتاده نگاه کنید. مثلا یادمه وقتی که توی ارتش تو دوره آموزشی بعض جاها سه روز، بعض جاها یه هفته، بعض جاها دو هفته شما رو میبرن اردو، مثلا توی تهران گویا میبردن همین تپه هایی نمیدونم مختلف اطراف شهر. توی خرم‌آباد هم یه تپه‌ای بود، کوهی بود و اونجا سرد بود هوا. این آمد گفت که داریم مثلا از شنبه میریم اردو برای مثلا یه هفته یا دو هفته، درست یادم نیست، برای اولا تو یه چادر کوچولو اینجوری دو نفر سرباز جوان باید میخوابیدن، خیلی افتضاح و اینا. بعد گفت که من نبینم کسی بره شهر امروز وقتی میخواد بره حمام و اینا، بعد عرق بیاره، بعد بگه همینم سرد بود. یعنی چی؟ یعنی عرقاتونو بخرید اونجا سرد و فلان اینا، که همه رفتن بار زدن عرق و فلان و اینا، بعد هم یه مش پلاستیک خریدن که اونجا چیز نشورن. و این سرهنگ احمدی معروف بود، کلا و پوتین و اینا نمیرفت از بیرون بخره لباس و اینا. میدونید افسرها از سوتمان دو که میشد، حتی سوتمان سه ها، سوتمان سوتی بهشون میگفتن، اینا کلی پول خرج لباسشون میکردن، میرفتن نمیدونم کلاه این الان دیدید این کلاه افتضاح ایران، نقابش تا اینجا، دو نفر وایسن روبرو هم، بعد هم نیست، شاید این نقاب گذاشتن که فاصله اجتماعی کووید رعایت بشه. دیدید چقدر نقابای فیلم ها رو که ببینید دقت کنید، نمیدونم کی شروع کرده، چیزای دیگه شون بلند نمیشه مثل که نقاباشون رو بلند کرده. بمانه این کلاهای ارتشی که له و لورده بود میپوشید، شما از در پادگان که میومد فکر میکردی یه استوار بیچاره یا مثلا 8 تا بچه داره است، وقتی میومد نزدیک میدیدی سرهنگ احمدی لباس همون، یه پاچهش کوتاه، یه پاچهش بزرگ، آستینش کوتاه بلند، اینا اینجوری بود. بمانه آقای فراد زمانیان، مشکل فیسبوک حل شده، سرهنگی که از قهرمانی به مزدوری رسید، هلاکو احمدیان، خودتون برید نگاه کنید دوستان، این نشون میده ما بدبخت و بیچاره ایم، نشستیم یکی قهرمان بیاد. آقا قهرمان نیست، اگه قهرمان بود با این اوضاع و احوال شد نمیدونم شلوغی اصفهان، تظاهرات معلمین، بالاخره این رضا بیحالی رجوی، مریم رجوی، حالا رجوی مرده نیستش، هرچی، یکی صدا میداد دو نفر رو بیان، نشد. آقای نیساری و دوستانش بودن هی میگفتن شنبه بیان فلان جا و نامه مینوشتن به سفارت ها، که ما گفتیم آقا شما دارید با این کارتون مردم رو میدید دست آخونده، اونا میان با یه دوربین شناسایی میکنن، بعد یکیش یکی میگیرن، هر کی هم گفت من نه، میگه اینها ببین اون روز که شما گفتن بیان فلان اومدی، و اینا به این نتیجه رسیدن که بله این کار اشتباه، اون کار نمیکنن، ولی خب باید یه برنامه دیگه داشته باشید، یه رودمپی برای آینده داشته باشید، یه هدفی داشته باشید. هدف دارن همشون، هدفام همش یکسانه، مساویه، ولی رودمپ و برنامه ندارن. اگرم یکشون برنامه داشته باشه
تا حالا نیومده بگه، شما به من بگید یه سازمان با برنامه، برنامه مگه داشته باشه، وسیلش چیه، نفراتش چیه. یه چیز جالب براتون بگم، یه دوستی دارم که ایشون سالها منو میشناسه و آلمان بوده، اینجا مکانیکی داره، آدم زحمت کشی هم هست، اوکی، کسی که مثلا چند تا بچه رو فرستاده دانشگاه و اینها. و این به من زنگ زد چند مدت پیش، آقا هنوز اینا برنامه دارن؟ کیا؟ جدا شده های مجاهدین؟ میگم بله، خب هفتگی میان یه سال برنامه دارن. آقا ول کن اینا رو، فلان اینها. یه دفعه هم که همینجوری پیشنهاد داد ما چند بدیم شما اینا رو ول کنیم، گفتم ببین من دوستان طرفدار پادشاهی، اون یکی که با آقای رادخو بود تا دیروز، بعد اومد گفت که ما چند بدیم رادخو رو، شما بهش برنامه ندید. گفتم ببین اون هرچی میده برنامه داره، شما این نرخ، ساعت 50 دلار، ساعت 100 دلار، ساعت 20 دلار، ساعت 10 دلار، شما بیا برنامه خودتو بده، به من نگو برنامه اونو قطع کن. به این دوستونم گفتیم آقا اینا وقتی اومدن که ما برنامه شما رو پخش کردیم، اینا تا دیروز خواهر و برادرای شما بودن، تا دیروز گوهران بی بدیل شما بودن، حالا امروز شدن مزدوران نمیدونم بی دلیل. این که نمیشه که، نکنید این کار. شما شدید مثل زن شوهرهایی که همدیگر که طلاق میدن، تا دیروز میگی این زن فرشته بود، بعد میگی نه آقا اصلا خودش که هرزه بود، هیچی، مادرش هم هرزه بود، اصلا حالا اونو بدش که، حتی برادرش هم هرزه بود. این کارو نکنید و این کارو صد بار انجام دادی، بیا هر کی میخواد جدا بشه یه خرج سفری هم بهش بده، بره دنبال کار و زندگیش، برگرده بره ایران ازدواج کنه، زن بگیره، بچه دار بشه، هرچی، ازدواج کنه، زن بگیره یا شوهر کنه، هرچی. خلاصه این ماجرا، این دوستمون دیروز من زنگ زد گفت سوربی امروز بعد، یا شاید پریروز بعد از ظهر، پریروز، چون دیروز شنبه بود من کار نمیکردم، پریروز بعد از ظهر زنگ زد که گفت سوربی گل ریزان دارن، میدونی گل ریزان چیه؟ گفتم آره، قبلا هم سالها دیده بودم آقای فیلاوی زنگ میزنه، اون 200 دلار میده، اون 300 دلار میده، اون 20000 دلار میده و اینها. و گفت که خندید، گفت شما کمک میکنی؟ گفتم آقا ما اینجا نشستیم خودمون از صبح شب حرف میزنیم که یکی به ما کمک کنه، کمکی ندارم به دیگران، بعد کمک کنم برای چی؟ گفت نه دیگه، وقتی یه سازمانی میبینی اینجوری گفتم آقا فعالیت های ایشون رو برشمار برای من، 1 2 3 4 بشمار، چه فعالیت کرده؟ افتخارش اینه که 120000 تا کشته داده، حالا چند هزار تا هم کشته بمانه، 120000 تا خب کشته دادی که چی؟ اگه قرار من افتخار کنم، خب منم یه سازمانی درست میکنم، 50 نفر که اومدن خودم یه بمب میذارم اونجا، میام بیرون یه سیگار میکشم، این 50 تا رو میکشم، بعد برمیگردم تو میگم سازمان ما افتخار کنه 50 نفر کشته دادی. گفت حالا من یه پیشنهادی دارم، باور کنید الان 2 روزه تقریبا داره میشه 48 ساعت، من همینجوری دارم فکر میکنم که چرا این دوست ما بعد از سالها به من پیشنهاد داده که آقا بذار من 200 دلار به اسم تو بدم به این برنامه گلریزان، بگم که سوربی از طرف تلویزیون من. گفت آخه خب یعنی چی؟ اگه سوربی میخواست خودش زنگ میزد پول میداد، این که میشه همه چی دروغ، شما اون برای دروغ میگی، این برای دروغ میگی، من که به شما پول ندادم، من که به شما زنگ. گفت نه نگران نباش، تو تنها نیستی، از من خواستن که برای 22 نفر این کار رو انجام بدن، اصلا من مونده بودم. آقای فیلاوی واقعا یه بازنگری بکنید، آقای پرهام، آقای حسین پناه، خانم شیرین، خانم افشین، واقعا یه نگاهی بکنید ببینید سازمان داره کجا میره. گاهی وقتی بشینید خودتون از خودتون ایراد بگیرین، اگه جرأت ندارید از خودتون ایراد بگیرین، یه کسی مثل من رو استخدام کنید. آنها ما که پولی هم نخواستیم، من امروز حتی تو برنامه گفتم من از دیگران پول میگیرم، از شما به شما مجانی برنامه میدم، بیا حرف بزن، به شرطی که مسئول سازمان باشید، به شرطی که عضو سازمان باشید، بذارید دیگران بیان عیبتون رو بگیرن. آقا اینجا شما خونه که میسازی زنگ میزنی، پولم دادی به کاونتی، به فرمانداری، به شهرداری. تو ایران هم همینجوری بود، شهردار یه نفر رو میفرسه میاد نگاه میکنه میگه آقا شما این بیماهنی که گذاشتی اینجا نمیده 14 بود 16 بود سانتیمتر بود چی بود، این کمه، میاد رو سقف خونه روز سر زن و بچه، بعد شما میگی چه کار کنم؟ میگه خب حالی که ساختی دیگه کلی خرج کردی، یه اینجوری بزن، اینجا بهش میگن انفورسش کن، قویش کن، اینجوری اونجور نکنید. آخه این چه کاری؟ شما 50 سال یه سازمانی رو دور خودتون چرخوندین، حالا کارتون رسیده به این که تازه برنامه گلریزانی که دیگران میان میگن این برنامه فقط هدفش پولشوییه،
و نشون دادن به این و اون که بله ببینید ما اگر 5000 دلار میدیم آقای جان بولتن بیاد صحبت کنه، آقای فلانی 200 دلار داده. گفتم خب نکنید، ببینید از خودت که به من میگی بذار من از طرف تو زنگ بزنم 200 دلار بدم، از خودت سوال کن چرا سازمان باید این کار انجام بده، چرا میخواد پوشش درست کنه؟ اون 5000 دلاری که دادن به اون از کجا اومده؟ عربستان سعودیه، کار عربستان سعودی هم که داره با ایران خوب میشه، اردنه، نمیدونم یمنه، کجاست؟ یمن اینا هم که نمیدونم، در اصل من خیلی اینا رو نمیدونم. میگه در شاهنشاهی فرماندهان از حقوق سرباز وظیفه بدبخت نمیگذشتن. آره بدبخت 13000 نمیدونم، عجب دورانی بود. درباره شاهنشاهی نوشته یه آقایی هست به نام فرهاد طباطبایی، موزیک هم میزنه و اینها، خیلی جالبه. ایشون نوشته بود من بدون چون و چرا از تمام کارهای شاه در دوران شاه پادشاهی حمایت هم نه، یه چیز دیگه اینا که مثلا در رابطه باش حتی صحبت میکنن، یعنی همه این کارها رو تایید میکنن. گفتم آقا نگاه کن، الان توی چیز آقای طهمورث گذاشته بود زمانی یه نوشته ای که سال 57 مردم رو جمع کردن بریم دوره شاه، دوستان سال 57 مردم رو جمع کردن بریم نماز بخونیم برای بارون. خب این شاه چه فرقی میکرد با آخوند؟ کی بود نوشته بود اینا دعواشون فقط این بود که کی بهتر خدا رو فهمیده، یعنی نبود که یکی بگه آقا خدایی نیست، اگر هم هست تو دلتون باشه. یکیش میگه خدا من اینو گفته، اون یکی میگه خدا من این گفته، یعنی دعوای خمینی و شاه سر این نبود که یکیشون پیشرفته است یکیشون خرافاتیه، سر این بود که دوتاشون میگفتن خرافه ای رو که من به شما میگم قبول کن. امروز باز یه روزنامه ای بود آقای اکبری، نمیدونم این شما گذاشته بودی، انقدر عکسای خوب میذاره حتما دوستان برید نگاه کنید، نوشته بود که اینایی که سر سفره شاه قبل از شاه خوراکا رو میخورن آزمایش میکنن ماهی 20 میلیون دلار حقوق میگیرن. خب یه جورایی هم برای چی بوده؟ بذارید اینا یه عکس میاد اینجا، نه عکس وقتی میاد اونجا پن میشه، این میشه اینجوری هم من بگم این کامپیوتر ماست که پن نشون میده و الا منم به این پهنی نیستم. نگاه کنید دوستان این روزنامه ها مال زمان خود اونها هست، از کپچر خوندم کالچر ببخشید کپچه، نگاه کنید اینجا بیا این ماشین با بار زور میزنه تا بیا کمرای سه اینجا نگاه کنید. این هفته سر آشپز مخصوص دربار فاش کرد 20 میلیون تومان حقوق به افرادی که میز شام و نهار غذای شاه را میچشیدند داده میشود. بابا میز شام رو که نمی چشن، شام و نهار، من اول اینو خوندم میز رو می چیدن، بگو شام و نهارش رو می چشیدن، بعدم نهار و شام، اول نهار بعد شامه، وقت چی صبحونه هر کسی میتونست مسمومش کنه، صبحونه رو نمی چشیدن. ببینید روزنامه نگارای ما از اول کارشون خراب بوده. میگه که شاه وقتی میخواست یک لقمه غذا بخورد این غذا را بیش از 10 نفر می چشیدن و اگر برای آنها اتفاق نمی افتاد آن وقت شاه برای غذا خوردن می پرداخت. این آدم ها که همه از اطرافیان نزدیک شاه بودن هر سال بیش از 20 میلیون تومان دستمزد می گرفتن. دوستان این زمان شاه که حقوق کسی که می رفت سربازی 13000 شاهی بود چقدر بوده، یا حقوق معلم ها 1500 دلار بوده به گفته 150 دلار بوده به گفته این حرف آقای صدرالدین الهی. این ماجرای صدرالدین الهی هم خیلی جالبه، خودش اومده یه مصاحبه انجام داده با عنایت فانی، تو اون میگه ایشون از کلاس 8 رفته کیهان شکایت معلم جغرافیا را کرده، بعد بهش گفتن حالا اونو ما بهش میرسیم شما خودت چی کار میکنی؟ گفته هیچی، تابستون من کاری ندارم. گفتن بیا اینجا روزنامه نگار باش. ببینید عجب مملکت گل بلبلی داشتیم. و من نوشتم در مملکتی که شاه دیپلم نداشته خب روزنامه نگارم باید بچه کلاس 8 باشه. آقای مختار و چند تا از دوستان فرهیخته
آقای مختار نوشته بود شاه که دیپلم داشت در مراکشی عالیه هم، میگم آقای مختار، بابا آقای دکتر ناصر انقطاع، آقای تیمسار آریانپور، آقای سرهنگ عقیدی‌پور، همه اینا بر اساس سنوات، سالها، تاریخ گفتن که شاه دیپلم نگرفته، شاه لوس بازی در می آورده، قمپوز بازی در می آورده تو مدرسه، گویا سوار پرستار شده، بعدم که از پرستار خسته شده با آقای ارنست پرو گوجی گوجی میکردن، خلاصه آقای ارنست پرو هم برمی داره سوغات میاره ایران بدون دیپلم، که باباش ازش عصبانی میشه، باباش اینجا اجحاف میکنه، به جای اینکه اینو بفرسه مدرسه این نظام، همون مدرسه این نظامی که با حسین فردوس بوده، اینجا میفرستش دانشکده افسری. آخه شما کدوم بی دیپلمی رو دیدید بره دانشکده افسری؟ دانشکده افسری هم که میرفته میخوابیده کنار آب و جوی خوش و نمیدونم فلان، همین رضا خان میومده افسرها رو تنبیه میکرده من اینو فرستادم اینجا که آدم بشه. چرا شما بهش به اصطلاح بریک میدین؟ چرا شما بهش اینجوری رفتار میکنید؟ گفتم خب این از این. اونم آقای صدرالدین الهی خودش میگه که من کلاس هشتم بودم، اگه خودش تو مصاحبه به جای 18 سالش بوده میگه هشتم، خب این شخص آلزایمر داشته و اگه آلزایمر داشته شما و دیگران نباید به بزرگترین روزنامه نگار ایرانی افتخار کنید. از اون طرف آقای پزشکزادم، درست میگم، ایرج پزشکزادم این هفته فوت شد، کسی که داستان دایجان ناپلئون رو نوشته بود. بعضیا باور نمیکنن که من دایجان ناپلئون رو نمیدیدم. نمیدونم اون موقع شاید ما تلویزیون نداشتیم، عمم اینا داشتن، حوصله برم تو اتاق و اینا و نگاه کنیم و بعد بیان اینا، تو توی خونه بودیم، ما این ور بودیم اونا اون ور بودن، چون جالب بود یه طرف این ور خونه. anyway. بعدم از داستانهای دنبال دار من از همون زمان ها خوشم نمیمد. مثلا این سرکار استوار خوب بود چون هر دفعه یه داستان بود، یکی میمد فیلم برداری کنه، یک کلکی تو کارش بود فلان، میگرفتنش تموم میشد، هفته دیگه یه چیز دیگه بود. ولی این داستان دنبال دار مشقاسم و نمیدونم این پسره کی بود، آخرم رفت ایران معتاد بود مرد، سعید کنگرانی و فلان اینا، که اینم برای همه زد و رفت، گوگوش اینجوری بوده، نمیدونم شوره آبداشلو اونجوری بوده، اونم دیگه از من بدتر. خلاصه بعدم رفت اونجا با وجودی که گوه خوردم نامه پر کرده بود و بهش شغل دادن، اونجا باز آدم موفقی نبود، بعدم مرد. نسبتا برای سن هنرمند و اینا این جوون بود. و بله آقای ایرج پزشکزاد یا پزشکپورم فوت شد، روان شاد، دیگه چه خوب چه بد گذشت. آقای عنایت فانی با صدرالدین الهی، برید نگاه کنیم، ایشون میگه کلاس هشتم روزنامه نگار کیهان شدم. بعد من میگم با آقای مختار تلفنی صحبت کردم، گفتم آقای مختار عزیزم، از شما وقتی یه چیزی رو مینویسن دیگران میان مینویسن، اولا شما باید اون محیط رو بتونی نگه داری، نذاری به همدیگه حمله کنن. یه نفر نمیدونم به نام شارلز دوگل اومده بود به من حمله میکرد، بعد نوشتم مردک تو اصلا اول برو تحقیق کن بعدن. بعد گفت نه شما ننوشتی استناد به چی. گفتم میتونستی بنویسی آقا این حرفی که میزنی سندت چیه، ولی شما درست میگی. بهش گفتم بله این قسمت شما درست میگی، من باید میگفتم به استناد مصاحبه صدرالدین الهی با آقای عنایت فانی در بی بی سی، این میگه من کلاس هشتم بودم، تجدید شدم، بعد رفتم از جغرافی تجدید شده، بعد رفته با آقای دکتر مصباح‌زاده مال کیهان. خب یکی که اینجوریه، اون آقای عنایت فانی باید بهش بگه آقا شما همینجور در باز کردی رفتی تو مجله کیهان، روزنامه کیهان با آقای دکتر، خب یا بگو شوهر خالم بوده، شوهر ننم بوده، شوهر عمم بوده، یه چیزی بوده که تونستی بری اونجا. خلاصه دوستان مملکت گل و بلبلی داشتیم، حالا شده خر در چمن. هیچ ناراحت نباشید، همه باغ و بستان ها یه روزی درش باز میمونه، خری میاد، بزی میاد، همه گلا رو میخوره و بعدم چمنای هرزه درست میشه. یادتون باشه گل و بلبل بود، میخوردن و میبردن 20 میلیون تومن، اونم نه یه نفر، 10 نفر 20 میلیون تومنی میگرفتن که این شاه خوراک بخوره. بعدم آب فیجی که همین آقای چیز تعریف میکرد، آقای احمدعلی مسعود انصاری، میگفت شاه وقتی هم آب میخورد دیگه آور نمیخورد، سرش باز شده بود. بعد این اویسی حالا گاردش بود، الان فکر کنم فلوریدا باشه،
این چه آدم های متملقی بدبختی، این دهن زده به این تبرک شده من برم از این آبه بخورم. حالا خود شاه 61 سالگی فوت شد. بگذاریم. تصادف زنجیره‌ای بهبهان که گویا 4-5 نفر فوت شدن، 50-60 نفر مجروح شدن، ولی یک دونه از این کیسه های باد یا ایربگ، کیسه هوا ایربگ واز نشده. یعنی حالا ماشین هم شما میخری ایران، اینجا نوشته ایربگ، اینجا احتمالا نوشته ایربگ، خب فکر میکنی داری کاغذ مچونه کردن، شما میگین مچونه یا میگین چماله مچاله، چی میگین؟ ما هم میگیم مچونه، میدیدی چروکش میکنم میکنم. حالا اصلا هیچ کدومش باز نشده. این افسر شهربانی که قبلا هم تلق تلق نکن دیگه، قبلا هم اعصاب مردم خورد نکنی جوی. خلاصه گفته بوده، گفته باید این بار بررسی کنیم. آقا این انحصار ماشین سازی رو از دست ایران، از دست دولت در بیارین تا ماشین های ایران وضعش خوب بشه. وقتی شما یه رنو میگی 150، اون موقع 150,000 دلار میخوای بخر نمیخوای نخر، ولی اگه یه رنو اینجا باشه، یه پیکان اونجا باشه، یه تویوتا اونجا باشه، قیمتا بازار معین کنه، مردم انتخاب میکنن. بله همینجا ماشین بود یوگو، مال یوگوسلاوی که آمریکایی‌ها میگفتن یوگو نوور، یعنی این ماشین رو بخری هیچ جا نمیری. یا پینتو، فورد پینتو، خب اینا ماشین های بدی بود، کسی نمیخواد. ماشین هست نمیدونم بنتلی، ماشین هست مزراتی که میگم خیلی مزرات داره، 300,000 دلار ماشین هست، 500,000 دلار ماشین هست، چند میلیون دلار ماشین هست، 20,000 دلار 30,000 دلار مردم انتخاب میکنه. از اون برم شنیدیم که حالا دوباره این ماجرای بنزین رو، ولی واقعا اینا اولاغ هست آقای زمانیان. میگه ما به همه بنزین میدیم، حتی اونایی که بنزین ندارن، یعنی به خانواده ها میخوان سهمیه بنزین بدن. خب خود این باعث میشه یادم میاد این کار مسجد ها انجام میدادن، همه شده بودن سیگار فروش تو ایران. این میگرفت، سیگار کش نبود ولی سیگاره رو میفروخت. اصلا این ماجرای سیگارای اینجوری و اینا از اونجا شروع شد. البته بود از قدیم سیگار نخی و اینا تو ایران بود، یه سیگار فروشای بودن که یک چیز، یه باکس، یه قطی چوبی جلوشون بود، سیگارای مختلف گذاشته بودن و اینو میچرخیدن تو شهر میفروختن. اون وقتا سیگارا نقل اشنو 4000 بود، نمیدونم سیگار هما بیزی، من پدرم هما بیزی میکشید، یا اون هما دو، هما سه، اینجوری شماره بمانه. خب دایره تردید رو بهتون گفتم. تو این فیلمه وقتی شما یکم نگاه میکنید میبینید یه نفرش داره نقش ستوان کولومبو رو بازسازی میکنه، هیچ اشکالی نداره. من دیشب نوام نشستم کارتون نگاه کردن، منم نشستم کارتون نگاه کردم، دیدم تو کارتون دارن اون چی بود، گوریل بگید کینگ سامتینگ، اونو تو کارتون ساخته بود، عین همون که رفت رو ساختمون و چیز که هست، به جای اینکه یه دختری رو ورداره ببره اونجا عاشقش شده باشه و نجات بده و اینها، این بار یه نفر چیز داستان بود. هیچ عیبی نداره بازسازی کنه، چون اولا بعضی وقتا اینا امیدشون اینه که دیگه سربی نباشه این فیلم رو نگاه کنه بفهمه این مرده با این کاغذی که گرفت دستش، با این لباسای کاپشن چروک، این داره ادای ستوان کولومبو رو در میاره. بعد این آقاه یعنی اصلش اهل خوزستانه، توی فیلم هم یکی دو بار فامیلاش میاد خوزستانی حرف میزنه، و یکی از کارهایی که آخونده انجام دادن و به جای مسخره کردن لهجه های مختلف، فیلم بلوچ لهجه کردن، مسخره کردن لهجه های افراد دهاتی و اینها، اومدن لهجه های مختلف رو آوردن به هر کسی هم تلویزیون دادن هر شهری. نمیدونم شما الان لهجه خرم‌آبادی میدونی چیه، لهجه مشهدی میدونی چیه، لهجه شیرازی میدونی چیه و الی آخر. یعنی اینا از یه طرف اشکالایی که شاه داشت برطرف کردن و نقطه ضعف ها، نباید بگیم اشکال، نقطه ضعف هایی که داشت چیز کردن، از اون ور دارن همون کارا، همون اشتباهی که شاه انجام داد انجام میدن. خب وقتی شما همون کارو انجام میدید، همون راه رو میرید، نتیجهش چی میشه؟ آقای زمانیان بهشون بگو، بگو آقا اینقدر پول میدی، این مزدور گفته که آقا این راه که تو میروی به گورستان است. خب آیا شما هم تاکتان زده میشود؟ لینکدین یه ویدیو یکی گذاشته بود، بعد من وقتی میخونم اینا رو بعد برایشون مینویسم، من حالا درسته یه نسل
دو نسل که از شما پیرتر نیستن، شما مثلا اگر 24 سالته ما میشه یه نسل، البته میشه هم دو نسل ما پیرتر از شما باشیم، چون اگر درست مثل ایران که قبلا 20 سالشون بود 25 سالشون بود ازدواج میکردن، بعدم خودش طرف 40 سالش بود بچه‌ش 17 سالش بود، خود من 22 سالگی ازدواج کردم، اینجا بهتون گفتم توی مسابقه کشتی شرکت کردم، طرف آمریکایی اومد گفت ای مستر سوربی، آقای سوربی اینجا اسم شما رو دو تا دوشک کشتی نوشته، بعد گفتم که یعنی چی؟ گفت یعنی شما تو این سالن کشتی میگیری، تو اون سالن هم کشتی میگیری؟ گفتم نه اون پسرم. گفت اون پسر تو اینقدر بزرگ که میتونه کشتی بگیره؟ برای آمریکایی‌ها عجیبه، ولی الان شنیدم تو ایران میخوان تشویق کنن دوباره مردم برگردن به اون جوون ازدواج کردن اینها، حتی یه افتضاحی هم به کار بردن از این اینفلوئنسر یا پلنگ و این چیزا استفاده کردن، هر کاری میخوان بکنن، چون بدون مطالعه است، بدون گفتن و در میون گذاشتن با اون دوستان و دشمنان ایرادگیره، کارا یکی پس از دیگری خراب از به اصطلاح از خمره رنگی بیرون میاد. فیلم دایره تردید رو برید نگاه کنید، ولی یه فیلمی هم هست فکر کنم رادیو فردا، پناهندگی در سه کلمه، این خیلی جالبه، این که دیگه آخوندان نیستن که بگن ملت نیان خارج، اینایی رو که اومدن خارج نشون میده. تو همون فیلم دایره تردید یه فیلمی بود که طرف نامزدش ول میکنه میره سراغ یه کسی که از آمریکا اومده، حالا اون که هیچی، خواهر این عروس خانم هم به خاطری که فکر میکنه این تا ازدواج کنه برادر اینم میبره آمریکا، باباش هم میبره آمریکا، مادرش هم میبره آمریکا، اونم نامزده رو ول میکنه میاد سراغ این، بعد بری بدین داستانا چی میشه و نمیدونم به قتل میانجامه و فلان، اینا داستانای حقیقی تو ایران اتفاق میفته. و من تعجب میکنم یه نفر از آمریکا بلند میشه میره اونجا به طرف میگه من ازدواج میکنم با تو، بعد تو و مامان تو بابا تو نمیدونم عمه و خاله و اینا رو میبرم آمریکا، کامیون رشتی بردی لار بره خریدی میخوای بیاری شیراز، اینجوری نیست که. تازه همون زنه رو اگه ازدواج کنی چند مدت طول میکشه که ایرانی ها لوپول درست کرده ازدواج میکنه، ولی میاد اینجا میگه نامزدمه، ازدواج به اصطلاح ویزای نامزدی سریعتر میگیره. خب میگه اویسی را همان سال اول انقلاب به وسیله سازمان اطلاعات عراق در فرانسه ترور کردن، چون پول از صدام حسین گرفته بود و در رفته بود که انداختن گردن جمهوری اسلامی. آقا دمت گرم. این را هم آقای انصاری گفت برادرش اینجا گفته این پول گرفتن ها آخرش اینجوری میشه. بعدم این آقا پول گرفته بوده، اون تیمسار بود، البته این یکی سرهنگه، تیمسار اویسی پول گرفته بوده. اینه که من میگم که ماجرای مثلا فرخزاد، ماجرای بختیار، اینا به این سادگی که من و شما گوش میکنیم نیست، باید بیشتر در موردش صحبت بشه. و یه احمقی برمیداره فوش میده، آخه من نمیدونم اون احمقی که فوش میده چه انتظاری داره، انتظار داری من پیام تو اینجا پخش کنم؟ خب من که پخش نمیکنم، ولی اگه بیای درست صحبت کنی پخش میکنم. یه بار امتحان کن، زنگ بزن در یه چیزی باره یه مطلبی بگو سوربی اینی که تو میگی اینجا اشتباه کردی، اینجا دروغ گفتی، من فلان کاره بودم اینجوری شده، نتیجه اینجوری بوده، ولی این که فحش میدی که من پاکش میکنم انزام سطل آشغال همون جایی که ننوبوت باد برن. آخه چقدر احمقی، یه بار پیام گذاشتی دیدی من اون وقتا این کارا رو میکردیم، اون وقتا ما میبادیم نشون میدادیم که دوستان ادب از که آموختی، از بی ادبان، این کرخه رو نگاه کنید اینجوری پیام نذارید. بعد دیدیم کم شد تو رادیو تلویزیون های ایرانی، گفتیم دیگه نداریم تو جامعه همون همچین الاغی، دیگه نداریم یه فرد مسنی با این صدا تازه میخواد صداش هم عوض کنه لاتی حرف بزنه. احمد تو نمیخواد ادای لاتا رو در بیاری، تو همون جوری که حرف بزنی لاتی، ولی بیا مثل انسان بگو آقا اینجا اینجوریه اونجا اینجوریه، فرخزاد شما هم دوست پسرش بودی، نمیدونم چهار روز هم اون سوار تو میشده بعد اینجوری. و الا فرخزاد بقال سر کوچه‌ش هم میگه آقا اینایی که اومدن خونش آشناش بودن، اومده هندونه خریده فلان خریده، بعد طرف میگه آقا این سگ هایی که این دوتا سگ داشته معمولا سگای کوچولو هم بیشتر صدا میدن، اگه یه غریبه ای اومده بود اینجا در و دیوار زخمی میکرد، سر و صدا میکرد، سگ ها تا یکی دو روز حتی صدا هم ندادن.
که بعد اون یکی میگه وقتی ما اومدیم دره باز بوده، گفتم شما یه بار میگه این دره بسته بوده، وقتی میدونی یعنی یه علکی چون نداریم، یعنی کسی نداره. برادر فرخزاد رفته اونجا با دوستشون، الان هم فکر کنم دوتاشون فوت شدن، ویدیو گرفتن، فیلم گرفتن، ولی یکی نداریم صادمانه بیاد. آقا الان یه ویدیو ما نداریم که تو ایران نشون بده، تو شیراز نشون بده این سیلی که اومد چه به اصطلاح خرابیای به کار برد. چون تا میزنه این خانم کوچه میاد میگه فلان شد بیسار شد، اون یکی میاد میگه فلان شد بیسار شد، اون یکی ما را آخوندا میاد دفاع میکنه، شما نمیفهمی کدومش درست میگه. نداریم یه خبرنگاری که تلویزیون پارس، تلویزیون نمیدونم مردم 50 دلار، 5 دلار، 10 دلار به یکی داده باشه که وقتی اون خبر رو میگه این با اطمینان بیاد بگه بله امروز مثلا در آقا کجا به حرف اومده بود آقای شیرازی. بسید من این فیلم رو نشون دوستان بدم. سلام به سوربی عزیز، فرهنگ حمید. آقا دوستان، فرهنگ حمید از کالیفرنیا، یک دوست قدیمی که ایشون یهودی هستن. من میدونید با یهودیا بزرگ شده. من همون موقع که تو هواورد شیراز بودم، یکی از دوستان که رامین اسمش بود، ولی به من گفت نه من اسمم رامنه. گفتم چرا؟ گفت من یهودی هستم و اگه میخوای ببرم اسرائیل. بعد سرباز بودیم، این برای من تبلیغ میکرد که اسرائیل دوره بازنشستگیش خیلی خوبه، چنینه چنانه، که ما نرفتیم. خیلی جالبه، اسرائیل ها که یهودی هم میخواستن ما رو برن اسرائیل. یه دوتا عرب بودن مال قطر، قطر ها دوحه پاساژ مسعود و اینا رو داشتن، میخواستن ما رو ببرن اونجا. بابا من گفت آقا همینجا بمون، کارات انجام بده، شما کار میکنید، زحمت بکشید، احتیاج ندارید به کسی آویزون بشید. ولی برگردیم، این آقای فرهنگ حمید یکی از طرفداران پرپا قرص ترامپ، فکر میکرد الان که ترامپ گفته من میزنم انقلاب ایران و فلان و آقا شما دیگه چرا؟ من دیروز برای آقای احمدیان نوشتم، با انگشت حساب کنید، نه ماشین حساب میخوان نه چیزی، 44 سال دوستان آخوندا سر کارن، یکی یکی بشمارید. خب اولش یه چند ماه این بدبخت خدازده کارتر سر کار بوده، اوکی؟ این که دیگه از دموکراتیش چیزی نبوده بود اون موقع. با ریگان 8 سال، آخوندا 8 سال با کی بودن؟ با ریگان بودن. 4 سال با کی بودن؟ با معاون ریگان، پدر این جورج بوش. این شد 12 سال. 8 سال دوباره خود این جورج بوش بود، این شد 20 سال. 8 سال کلینتون بود، 8 سال اوباما بود. بشمارید سالهایی که ریپابلیکن ها و جمهوری خواهان در کاخ سفید بودن، بیشتر از سالهایی هست که دموکرات ها بودن. و اینها از اول آقای ریگان شوالیه بزرگ اینها با آخوندها زیر لعاف. آقای فرهنگ عزیز من، شما منشه امیر رو قبول داری؟ منشه امیر میگه بزرگترین نعمتی که خدا نصیب اسرائیل کرد این آخوندها بودن. خب این آخوندی که به نفع اسرائیل بوده، این آخوندی که به نفع آمریکا بوده که من و شما امروز بنزین میزنیم 3 دلار، اوکی؟ به جای اینکه 7 دلار و 10 دلار بدین، یه زنگ بزنید به دوستانتون ببینید در اروپا اینا لیتری چند میخرن بنزین. اینا برای چیه؟ برای همینه که حالا هی بازیمون میدن، برجام رفت، این اومد، یه دفعه این وسط چین میاد بالا. 25 سال قرارداد با چین، قراردادی که هیچ کس هنوز از محتواش نمیدونه. این اومد، اون اومد، آو بیاییم بگیم نمیدونم ننویسید اینجا خلیج عربی، بنویسید خلیج فارس. کجای آقا؟ نه خلیج عربیه، نه خلیج فارسه، خلیج چینه. تموم شد، رفت. کی آمدن؟ درست همون موقعی که من و شما گرفتار این هستیم. آقای شیدا شعر گفته، آقای سرهنگ هولاکو احمدیانی، احمدی نمیدونم فلانه، قرارداد چین رو امضا میکنن، اصلا هر جوری دلشون بخواد توجه ها رو میچرخونن. ولی من تأسفم از اینه که به این دوستان میگی آقا بیا مهمون من باش، ما هم صحبت کنیم، شاید شما یه چیزی میدونی که من نمیدونم. این که اشکالی نداره، هیچ کدومشون حاضر نیستن بیان، ولی تو جمعهاشون، تو گروهاشون جمع میشن، اون کیه فلانی شاغلای، اون کیه فلانی شاغلای. آقا برید ببینید شاه چی کار کرده. شاه یه امامه فقط کم داشت، اون ردا و عبا و اینا رو که داشت که، شاه فقط یه امامه کم داشت.
اون رداش هم اگه نگاه کنید مثل اسقفای مال همین کلیسا و اینا هست. فقط این دلش خوش بود کلا بذاره سرش، چون آدم قوی نبود شاه. شاه آدم ترسوی بود. برید توی فیسبوک گذاشتم صحبتای آقای دکتر ناصر انقطاع رو گوش کنید. میدونید اینایی که ترسوان مجبور میشن خودشونو باد کنن، ببر کاغذی شنیدید دیگه، خودشونو باد کنن. حیوونا وقتی که میترسن خودشونو بزرگ میکنن. چرا پشمای سگ، موهای سگ بلند میشه؟ که نشون بده من بزرگتر از اون چیزی هستم که تو میبینی. چرا دیکتاتورا یا کلاه بلند میذاره سرش، یا نمیدونم عمامه بلند میذاره سرش، میخواد بگه من بزرگتر از تو هستم؟ همین توی دین یهودی هست. حالا صحبت از دین یهودی شد، دوستان آقای علی نصیریان یه فیلم بازی کرده، من خواب و بیدار دیدم. باید این فیلم رو دو بار بیدار که هستم ببینم. اولا نقش نابینا رو بازی میکنه، بعد نقش این یهودیایی که موهاشون اینجوریه بازی میکنه. به نظر من این فیلم خیلی جالب بود، ولی حالا داستانش هم جالب باشه، داستانش نتونستم پیگیری کنم. دلیلش هم این بود که چون نوه‌هام اینجا بود و بازی میکردن و سر صدا میکردن، منم بعد که نشستم تلویزیون نگاه کنم حقیقتا تلویزیون نگاه نمیکردم، فقط دلم خوش بوده که این روشنه. فیلم علی نصیریان در رابطه با این دوستان کلیمی و اسرائیل و به اصطلاح فلسطین اینا. ولی خوشحالم که شما اینجا هستید آقای فرهنگ عمید، شما هم موفق باشید. یکی از مردان نیک روزگار و مدیا این آقای فرهنگ حمیده. خب بذارید حالا که ایشون هم اینجاست من یه چیزی بگم. دوستان شمایی که جنبش دارید، شمایی که تلویزیون دارید، چقدر اینجا می‌نویسید دوستان لطفاً این را کلیک کنید. مثل خود من، دوستان اینو برای همسایت بفرست، برای دوستات بفرست. چقدر؟ که 4 نفر بیشتر بیان جذبت بشن، درسته؟ خب اگه یکی امروز بیاد بگه آقا من 20,000 نفر رو که در طی سالیان جمع کردم اینو میدم به شما، اینو بده دوستم مجاهدی که میگه بیا زنگ بزنیم، زنگ بزنم بگم سوربی $200 داده به گلریزان. گفتم آقا مگه این مجاهدین وحشت برشون نداشته از تلویزیون مردم؟ و خیلی جالبه اینایی که وحشت دارن از تلویزیون مردم حرف خودشون هم معلوم نیست. من به شاولایا میگم، میگم آقا شما شدی دست‌انداز در راه رضا پهلوی. میگم خاک بر سر رضا پهلوی اگه یه سوربی شده باشه دست‌اندازش. این چجوری میخواد با 80 میلیون نفر به اصطلاح مدیریت کنه؟ پس شما دروغ میگید. یا بعد از اون میگم آقا این تلویزیون دوزاری که بیننده نداره. میگم آقا پوفیوز اگه دوزاری و بیننده نداره چرا ناراحتی، چرا نگرانی؟ خودشون چون دروغگو هستن حرف خودشون نمیفهمن. این الان دارم بهتون میگم، شما یک سازمان چریکهای فدای خلق دارین، شما که تلویزیون ایرانی زدی، شما که نمیدونم سازمان مجاهدین هستی، مردم tv.com از سال 2003 تا حالا اولین تلویزیون ایرانی اینترنتی، مردم report.com از سال 2009 تا حالا، صفحه فیسبوک مردم تیوی، همه اینا رو من واگذار میکنم. شما بیا بگو من نفری انقدر بد میدم، نفری $3 بد میدم، نفری $2 بد میدم. ما با رقم و عدد به شما نشون میدیم این یکی 15,000 تا توشه، اون یکی 5,000 تا. ولی اگه تلویزیون و رادیو مجانی میخوای، وقتی من برای آقای محبی نوشتم در فکر بازنشستگی هستم و چنین و چنان، ایشون نوشت که یکی رو پیدا کن که من رادیو مادر رو بهش مجانی بدم. اگه کسی میخواد رادیو مادر رو مجانی بگیره. البته ایشون نشود میلیون ها نفر. آقای محبی یه اشتباهی من کردم، اولین سالی که تلویزیون مردم رو راه انداختم با آقای دکتر محیط، اون موقع برنامه داشتیم و تو کانون و اینا میشناختمش، بهش گفتم که من هنوز باز نکردم، میبینم میندسه 7 میلیون نفر. 7 میلیون نفر چیه؟ اون وبسایتی که من میزدم اون موقع میگفت تلویزیون مردم مقام 7 میلیون رو داره، یعنی 6,999,999 تا وبسایت دیگه جلوشن. اون وقت من احمق فکر میکردم 7 میلیون بیننده دارم. 7 میلیون، 7 میلیون بیننده. آقای محبی شما اگه میخوای رادیو مردم وبسایتشو میتونی بفروشی، میتونی بزنی تو سایت هایی که مال خودم گودادی و نمیدونم الگیتور و فلان اینا هست، اون چیزایی که خریدین از شما بفروشی، اونم به قیمت میگه. یا این که قشنگ مثل من که الان میادارم تو برنامه میگم هر کی میخواد، این دوستانی که میخوان
جاده رضا پهلوی پیو بشه، آسفالت بشه، بعدا ایشون با ماشین پرش بیاد رانندگی کنه، بیا 20,000 تا این بر اون ور بهت قشنگ آمار میده. حالا شما به من 20,000 تا بگو، 20,000 تا 3 دلار حاضری خرج کنی؟ شما که شعر میگی جانم فدای ایران، امیدوارم شما مثل شیدای همدانی نباشید. شیدای همدانی دیدید من نمیرم تار میزنم، دین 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 و استادم اینجا ایستادم. آقا رو دم ماکو گرفتن ها؟ چی میگم؟ مرز ماکو. آقا خانم همه اینا نشه، اون موقع که ما میخواستیم بیایم خارج اصلا به فکر اینجوری پناهندگی و فلان نبودیم، دوربین و ویدیو نبوده که مثل آقای باطبی رو الاغ فیلم بگیریم بیان اینجا مدارک رو تحویل بدیم. نمیدونم مثل ببینید دیگه ویدیوهاشون، آقای فخرآور شما نگاه کنین، مادر جان من دارم میرم اگر مردم تا عکس منو بده به دوست دخترم، اینجوری نبود که. ولی اینا با برنامه قبلی دوربین درسته، تصویرم خوبه، سیبیل خوبه، ریش و مو اینا رنگ کردم خوبه، اوکی دین دین دین، شعر میگویم ای جانم فدای ایران، دارم میام به خارج تا شبم پناهجو. برای این دوستم نوشتم چی شد آقا، اینم بادش خالی شد. بذارید بهتون نشون بدم، بذارید اگه پیداش کنم. شیدا اینا نگاه کنیم، بله فوری اینا آقای شیدای همدانی، کجایی کجایی بیا فوری، شیدای همدانی در ماکو در مرز ماکو دستگیر شد، آزاد باید گردد. بله چش همین، شما شعار بده آزاد باید گردد، اونم آزادش میکن. وقتی میار میگیرد چون بچه زندان میگه آقا من میخواستم قاچاقی از مرز برم بیرون، اونا هم یه جور میدارن، یه دفتری دارن بر اساس اون دفتر جریمش میکنن. خب دوستان عزیز، ساعت 2:43 به وقت نیویورک شرق آمریکا، واشنگتن پایتخت آمریکا، ساعت 3 بعد از ظهر با آقای مهدی، همیشه میخوام بگم مهری، مهران مهدی نژاد، نمیدونم چرا چون یه دوستی داشتم فامیلیش اسمش مهران، اوکی مهدی مهران نژاد که نویسنده کتاب ماشین تبلیغات علیه انقلاب اسلامی ایران هست، مصاحبه به اصطلاح گفتگو میکنیم. ضمناً هر کسی از شما نویسنده هست اگر کتابتون چاپ شده باشه کتابتون رو برای من بفرستی، من کتابه رو اینجوری که میگیرم دستم یه پلاگ پروموشن مجانی براش انجام میدم که میگم این کتاب رو فلانی نوشته، کجا هم میتونید بخرید. این اسم رو به فارسی اگه توی گوگل بنویسید میتونید این کتاب رو از روی اینترنت خریداری کنید. ولی به آقای مهران نژاد پیشنهاد کردم روی آمازون هم بذارم. خب آقایی به نام صمد اسکندری، همون آقای اسکندری که پیانو میزنه، نه اون شما نیستی نه. درود به شرف شما آقای صوفی عزیز تلویزیون، شما صدای رسای واقعیت عینی است. فکر کردم میگی واقعیت غیبی، گفتم آقا چه تازه واقعیت غیب شده، واقعیت عینی است. برخلاف سیمای دروغین مجاهدین که فقط بازنشر جهل و دروغ است. خیلی ممنون، ولی شما به این میدونم بسنده نمی کنی که من بعد سربی هست خبرهام از اینجا میگیرم. میگن تو کار خبرنگاری و اینا شما از دو جا خبر رو باید بری دنبالش، وقتی مطمئن شدی که درسته تازه بری نفر سومی تاییدش کنه، اون وقت شما بیای بازپخشش کنی. ولی از صبح تا شب ما چند تا خبر این بر اون بر میبینیم. آقای فرهنگ حمید عزیز شما نبودی، من داشتم راجع به آقای صدرالدین الهی میگفتم. آقا تو مملکت ما دوره شاه آقای صدرالدین الهی کلاس هشتم بوده، تابستون میاد برای کیهان نویسنده میشه، بعد دیگه خب ما که دیگه شدیم خبرنگار شهر. آقای ستار دلدار دوست هر دوی ما خودش میگه 19 سالش که بوده سردبیر مجله کیهان ورزشی بوده. آقای مختار میگه 13-14 سالش که بوده هم خبرنگار بوده هم تو فیلم فیلمسازی بوده، که بعد تو مصاحبه با آقای منصور سپهروند میگه که فروزان آمد و بهش پیشنهاد داد که من پول میدم برای دو تا فیلم و اینا اینا. آقا مملکت خراب بود،
خشت اول چون نهد معمار کج، تا سریا می رود دیوار کج. این دیوار رو باید با یه بولدوزر بتنبونیش پایین، به قول شیرازی ها از نوع دیوار بسازی. بعد نگاه کنی اگه میخوای خونه 10 طبقه بسازی، شما نمیتونی توی همینجوری بدون زیر بنا خونه بسازی، باید زیرشو بکنی، پیو نمیدونم چی میگفتن، فاندیشن میگفتیم توی ایران، فاندیشن بریزی، میلگرد باشه، نمیدونم سیمان باشه. راجع ماجرای این مادر بیچاره ستار برشتی چی شد؟ ماجرای میلگرد و زمین خوردن و اینا کی دروغ میگفت که فیلم بلا فاصله اومد بیرون؟ اینا انقدر دروغ دو طرف گفتن، همه شدیم چوپان دروغ بود، همه شدیم چوپان دروغ بود. آقای فرهنگ عمید، یه ساعتی یه روزی مهمون من باش. شما یکی از چیزهایی که منو جلبت کرده بود، این خیلی راحت حرف میزنی، خودمونی. بیا به قول برنامه آقای ستار دلال یه گپ خودمونی داشته باشید. آیا شما هم تیک تاکتان زده میشه؟ اینجا یه حیوانی هست به نام تیک، این روی بدن بیچاره آهوها هست. بعد افرادی که میرن تو باغ و نمیدونم چمن و اینها، این از آهوه میافته تو چمن، از چمن میاد، بعض وقتا میاد خونه، میبینی یه چیز چسبیده اینجا، یه چیز کوچولو مثل کفش دوز، ولی 8 پا داره، 8 پاشو میکنه تو بدنه و خون میمکه. وقتی هم میخواید بکنیش، اون قسمت اصلا زخم میشه، زخم بعدش میگن تیک. حالا این خانمه نوشته بود آیا شما هم تیکتان زده شد؟ گفتم والا من نمیفهمم یعنی چی تیکتان زده شد. این هم از این، آیا شما هم تیکتان زده شد؟ لینک این ویدیو، این ویدیوها رو هم اکاش همه این پروگراما یه دکمه بذارن اون بالا، یه آپشن، یه گزینه بذارن اون بالا که هر کی میخواد ضبطش کنه، سیوش کنه، دیگه هی نخواد یه دستگاه دیگه داشته باشه که اونو نمیدونم ازش استفاده کنه، اینو سیو کنه چنین و چنان. حالا بذارید ببینم اینجا وقتی ما میایم نمیدونم 100 تا چی گذاشته، همین لینکدین، اون بالاش خونه، مای نتورک، جاب، مسیجینگ، نوتیفیکیشن، می حالا ویدیوهات رو اینیم گذاشتی؟ نه، مثلا مالا فیسبوک وقتی میذاری، بعد یکی از اون تب یا یکی از این چیزا ویدیوهایی هست که شما میذاری، ویدیوهایی که سیو میکنی بعد بتونی نگاه کنی. الان متوسط نمیتونم نگاه کنم، فقط آقای اکبری این ویدیوی برفی که گذاشته بود، آقا برگردم یه نگاه کنم، عجب جالب بود. اولا اینایی که لاندهور دارن، این لاندروور یعنی رونده روی زمین، شیرازی ها بهش میگفتن لاندهور، مسخرش میکردن چون یه چیز گتگندهی بود. بعد که رنج روور اومد گفتن به به، حالا دیگه رنج آور هم اومد، اوکی؟ این لند روور اینا فکر میکنن چون فور ویل درایو همه جا میتونه بره. آقا ایس که اومد، یخ که اومد، شما 18 چرخ هم که داشته باشی، حالا این 4 چرخه بیشتر بهتر میسوره این بر اومد. ببینم میتونم پیداش کنم آقای اکبری یا شیرازی بودی، کدومش بودی؟ اکبر شیرازی، اون ویدیو هم خیلی قشنگه که آقای پشت شیشه داره خوراک خوردن طرف رو نگاه میکنه. دوستم ویدیوهای قشنگی میذاره، عکسای قشنگی میذاره. کجا پس اونو شاید برام فرستادیش؟ من ببینم، نمیدونم والا گیج شدن، نمیدونم چه باید کرد. این آقای نیساری که گفت نمیتونه امروز بیاد، امیدواریم اگه مشکلی برشون پیش اومده حل بشه. ولی آقای شیرازی اگه شما بودی اون ویدیوی برف رو گذاشتی، لطف کن برای من بفرستش. خب من امروز ساعت 3 با آقای مهدی مهران نژاد هستم، بعد احتمالاً 3:20 3:30 باز با شما خواهم بود، یعنی برنامه رو ادامه میدیم. و اما دیدید که این کووید که اومد، یکی گفت نمیدونم ادرار فلان، یکی گفت نمیدونم دود فلان، یکی گفت سنگ فلان، بالاخره یه خبری من خوندم نوشته بود ترکیبات گیاه شاهدانه برای درمان کووید. آقا ما ایرانی ها از همون مدرسه که می رفتیم هممون حی بودیم،
اگه روزانمون روزی 2000 یا 5000 بود، یک قرونش رو میدادیم شادونه. اول که میدادم تو این کاغذهای روزنامه و کثیف و اینا، بعد یک کم آدم تر شده بودیم، کیس پلاستیک بود یا نبود؟ حالا فکر کنم یک کیس پلاستیک کوچیکی بود، اینا میریختن کم توش، یک قرون میدادیم شادونه میخوردیم، فکر میکردیم کلمون گرم شده، ولی نمیفهمیدیم چیه شادونه. همین فکر کنم ماریجواناست. خلاصه میگن ترکیبات گیاه شادانه برای درمان کووید، اینم بهتون نشون میدم. و اما اون فیلمی که بهتون گفتم، قلاده های طلا هنرپیشه ها مجبور شدن، برمون که آقا هنرپیشه مجبور شدن، دستاتون بسته بودن فیلم بازی کنین، طرف میاد تو تلویزیون میگه زدنم، اومدم اقرار کردم، هنرپیشه اومده پول گرفته فیلم بازی کرده، میگه من مجبور شدم. برو آقا ما، این بابای ما خدا بیامون میگفت برو برای ننت یه شوهری پیدا کن. به اینا که میمد اگه دروغ چیز میگفتن، میگفت خب حالا ما اینجا نشستیم، شما فعلا برو. اوکی دوستان، تایر ماشینا خیلی ها نگرانن پنچر میشه، این روزا ماشینای جدید لاستیک زاپاس نداره، خیلی مسخره. یه پمپی گذاشتن، حالا اون موقعش 2 شب میگن شما نمیتونی پنچر گیری کنی. خب من نمیتونم پنچر گیری کنم، میتونم پنچری این لاستیک رو درست کنم، یه دستگاه اینقدی اسپری کنی یا باد کنی و اینا، که هیچی، همه زنگ میزنن تریپل ای یا سرویس های دیگه میاد. ولی یه یه لاستیکی ساخته شده که اینجا قبلا هم بود، یه لاستیکای بود یه اینچ خورده بود، ولی واقعا راف بود، مثل لاستیک گاری بود. شما گاری و اینا دیدین چجوری بود؟ این چرخش که بود، بریده های لاستیک کامیون و اینا رو با میخ میزدن روی این، ولی تمام دست اندازا رو منتقل میکرد به گاری. ساعت 2:52 دقیقه است، چند تا دیگه براتون بخونم. سرهنگ هلاکو احمدیان، شور حسینی که براتون داشت، حالا یه دفعه فهمیدی که بابا این خودش اصلا مثل امام زمانه، با همه صلح کرده و اینا. چاینا شیپمنت، هیچ کدومتون میدونید چرا چین میتونه برای شما مثلا یه چیزی رو بفرسته؟ مثلا این که تلفن رو نگه میداره، اوکی؟ این شما میذاری رو ترایپاد، تلفن رو نگه میداره. آقا این 99 سنت، 99 سنت از چین پستخونم برات میاره، پست سفار. این چجوری، چه معامله کرده؟ این چیزی بود که ترامپ احمد، مگه شارلاتان بود؟ یه چیز شنیده بود، رفت دنبالش، ولی نتونست بفهمه چیه. به اینا چی میگن؟ یارانه میدن، سابسیدایز میکنن. همین چیزه رو شما اگه گفتی من نمیخوام، میخوام پسش بدم، بزرگم نوشته میتونی پس بدی، میگه اوکی پسش بده، ببرش پستخونه بفرستش. شما اینو ببر پستخونه، بگو میخوام بفرستمش چین. میگه بیمه میخوای؟ میگه بابا نمیخوام. زمینی میخوای؟ هوایی میخوای؟ دریایی میخوای؟ میگه هر چی ارزونتر میشه. میگه 15 دلار. چه جوریه که این خود جنس رو از اونجا پست میکنه، میرسه دست تو، میارن در خونه، 99 سنت، 1 دلار هم نه، ولی تو اگه خواستی بفرسیش میشه چقدر؟ 15 دلار فقط پول پستش. اینه که خیلی ها میگن آقا برمون کن، این اینجا باشه بهتره تا بفرسنش. اینم میدونی برای چیه؟ شما وقتی میخوای یه جای فیلم برداری کنی، این تلفنتو روی ترایپاد اینجوری میذاری، یا در نره بخور سر چشم. این مال تلفن های کوچولوتر بود، تلفنت میره توی این مال تلفن آیفون 5 بود، الان آیفون 10 و نمیدونم اینا، بعد یه کتاب چنس بزرگ شده. خب و اما یه آقایی بوده به نام منوچهر طیاب، من تا پریروز نمیشناختمش، یه نفر ایرانی که میره اتریش درس سینما و اینا میخونه، ولی هر سال میمده ایران فیلم درست میکرده، داکیومنت، فیلم های مستند درست میکرده، کارش خیلی قشنگه. من یه چند تا از فیلم هاشو دیدم، به نام در امتداد سرزمین کهن، اگه خواستید برید نگاه کنید. و اما دیروز خبر پخش شد که انیمیشن، این فیلم هایی هست که دیگه اینا کارتون هم نیست، اینا خیلی پروگرام شما میخرید عکس یا یه کارتونی بهش میدی، بعد اینجوری میکنی اون درستش میکنه، 30-40 دلار هم هست. خیلی کار کارتون سازی که این بیچاره ها باید نقاشی میکردن، هر مووی، هر یه دونه مو باید 30 تا چی میکشیدن توی یه ثانیه عوض میکردن که برای شما متوجه نشید. فکر کنی این مثلا چی و تارید چی بود گربه و موشی که دنبال هم میرفتن اینا، مثلا حرکتشون خیلی چی بشه و اینها، الان بهتر شده. خب حالا چون بهتر شده، یه مش بچه آخوندی هم نشستن یک انیمیشن ساختن که این انیمیشن نشون میده که اونا از اونجا نشستن میزنن یا زهره یا فاطمه زهرا، آه من نمیدونم این فاطمه زهرا که 18 سالگی گویا فوت کرده
چی کار کرده برای ایرانی‌ها که اینقدر بند کردن به فاطمه زهرا ولش نمی‌کنه. آقای احمدی نژاد می‌خواد ماهواره بفته هوا یا فاطمه زهرا. اسم مأموریت‌هاشون فاطمه زهرا. خلاصه البته از اونورم 6 نفر رفتن یه موشکی می‌فرستن هوا، همه از این ور نگاه می‌کنن موشک اون ور قنواده میشه برمیگردن اینجوری بمونه. این انیمیشن نشون میده که ترامپ داره گلف بازی میکنه، کاری که 4 سال کرد و همه این چیزایی که دروغ گفته بود درباره اوباما که این وقت نمیذاره اینجا و اینا خودش انجام داد، چه پولای ضرر زد میمن همین ویرجینیا این بالا چه خرج و اینا. بعد ایرانی ها به اصطلاح همین سار الله مار الله هرچی من که نمیشه سابی کفت زهر مارا اینا میزنن ترامپ رو میکشن. اون وقت اون بغل دستش گرام، لینزی گرام، یه آدم آشغالی که نمونه نداره، اون اومده اعتراض کرده که آقا اینا چرا اینو ساختن، به ما توهین شده، باهاشون تو برجام صحبت نکنین فلان بیسان. آقا شما صحبتش شب بدون اینکه انیمیشن بسازی میری میزنی و همی داری میان. نمونهش یه کتابی هست به نام آیشمن در اورشلیم، برید بخونید. آقا اسرائیل بلند میشه تو آرژانتین طرف تو خیابون قاپ میزنن، همین کاری که ایران هم. آقا بذار این آقای فرهنگ حمید بگه حالا من یه روز اومد این برنامه سوربی رو نگاه کنیم، اینم مثل سگ نازی آباد قریب و خودی حالیش نیست. این کارهایی که آخونده ها میکنن دوستان، یه سریش دنباله کارهای اشتباه شاه. پس اینا فرزندان خلف شاه و فرز. کارهای دیگه ای که میکنن این ادای وزارت بازی و افتیر بازی و جیمز باند بازی، دنباله کارهای موساد اسرائیله. کارهای موساد اسرائیل هم، هم آقای شهبازی هم دیگران همه گفتن اصلا پیدایش ساواک، حالا بودجه و فلان ایناش، به پیشنهاد و به با همکاری موساد بوده. همینی که میاد تو عراق نمیدونم روح الله زم رو بلند میکنه میبره اونجا، میاد نمیدونم فولادوند رو میدوزه، میاد شایان کاویانی رو میدوزه که خیلی هاشون میگن نه آقا اینا رفتن زن گرفتن، نمیدونم در هر صورت اینا کپی کارهایی که اسرائیل انجام میده. و الا آیشمن چگونه تو اورشلیم میاد دادگاه میره، برید نگاه کنید ببینید چی کار میکنه. و خود دادگاه هم اینقدر بحث برانگیز بوده که یه خانم یهودی کلمی میاد میگه آقا این چیه، شما با انسانیت به دنیا نشون بدید. در اصل آیشمن در اورشلیم. و اما طالبان موهای جوانان را در خیابان قیچی میکنند. حتما شما این ویدیو رو دیدید، حتما ویدیوهای ایرانی هم بود، دو همین آخونده که به اون میگه آسینت بلنده، به اون میگه شلوار تنگی، به اون میگه موهات و بلنده، گیه میدادن به جوانا، الان دیگه زورشون نمیرسه. اوکی؟ بر پدرش لعنت که این کار شروع کرد. صبر کنید ببینم میتونم پیداش کنم، ببینم پدر داشته اصلا که ما بتونیم پیداش کنیم. و اون شاه 20 میلیون رو زدیم رفت، پاکش کنیم. فلایر، این چیه فلایر رو؟ اینا رو می‌نویسم بعد یادم میره که چه کار کنم. میدونم دوستانم میگن آقا کشتی ما رو از بس میگی. توی چند برنامه پیش موقعی که راجع به بنی سعد بود و ملاقاتی که من با ایشون داشتم و یه ساعت نیمی که باش وقت گذاشتم و اینها، یادتونه گفتم، گفت آقا اصلا ماجرای این 300 میلیون و 100 میلیون و اینا بی خوده، افرادی بودن از بازار ایران. اینا یکیش اینه آقای دستمارچی که من یادم نمیاد فامیلیش، یکیش اینه که بعد آقای چیز گفت که اینا وقتی میمدن پول میدادن، اون موقع واحد پول فرانسه فرانک بود، فرانک میذاشتن اینجا، گفت خمینی به ما میگفت که به اینا بگید که این پولایی که میدید جاه و مقام و اینا همراهش نمیاد. تا حالا ببینید این زیر چی نوشته، من اینا اینجوری کنم دیگه آماده بشیم بریم برای آقای مهدی مهران نژاد. بعد از ایشون باز با شما خواهم بود. کامرای 3 اوکی. نوشته شخص عباپوش در تصویر، حاج کریم دستمالچی از بازاریان معروف تهران. او قبل از انقلاب منزلی برای آیت الله خمینی در پاریس خریداری کرده بود و هواپیمای حامل او را هم با یک چک شخصی بیمه کرده بود. او در سال 60 با حکم ارتداد آیت الله خمینی به جرم برگزاری تظاهرات مخالف، مخالفت با قانون قصاص، با قانون قصاص مخالفت با قانون قصاص اعدام شد. خب ما بیایم اینجا بریم خدمت آقای مهدی مهران نژاد و
امیدوارم که صدا و تصویر و اینها درست باشه، چون گاهی وقتی این چیزا اشکال به وجود میارن. میایم اینجا میزنیم فیسبوک، دوستان این روزا با فیسبوک، با اسکایپ، با زوم، با هزار و چند برنامه دیگه میتونید با دوستانتون در تماس باشید. ما اینجا بزنیم آقای مهدی مهران نژاد، و اگر ایشون هنوز صدای منو میشنوند یادشون باشه که به اصطلاح برنامه ها رو، برنامه های دیگر رو خاموش کنن تا ما بتونیم صدای ایشون رو خوب داشته باشیم. این هم اینجا و بریم زنگ بزنیم به ایشون. بله، میگه something went wrong. این something went wrong ما عادت کردیم بهش. این مثلا من چون با اسکایپ بودم، الان میکروفون ما توی اسکایپ گیره، باید بیارمش اینجا بهش بگم always block no continue allowing فلان. بله دان آها، بهش میگم که میکروفون نمیخوام، ولی بگیم manage میکروفون چیه این کامرا را میگه این نه OBS virtual میذاریم میکروفونمون رو. چرا بهش don't allow side نه side can ask فلان. عجب بدبختی گرفتاری ما. او آقا همین دفعه همین تنظیمات برای دفعه دیگه هم باش. خب بذار بینم آقای مهدی مهران نژاد، شما اگر صدای من میشنوی از اون بر زنگ بزن، امیدوارم صدا داشته باشیم، چون این الان نمیذاره این میکروفون رو من بدم اونجا. بذارید حالا ببینم با یه میکروفون مثلا، چون صدای من مهم نیست، صدای ایشون مهم، با اون میکروفونی که رو دوربین هست ببینم میتونم این کار رو انجام بدم. بگم report an issue. آقا من که ایشوی ندارم، شما برای من ایشو درست میکنید. اوکی allowing فلان always block camera access no. خب اینم گفته manage، اینم این، بیاییم بگیم USB. نمیدونم هر روزا با ایشون صحبت کردیم، اسکایپ صداش بد بود، بریده بود، بعد هر دومون به این نتیجه رسید میکروفون اوکی allow اوکی. اینجا هم گفتیم میکروفون اجازه بده. حالا دیگه ببینیم زنگ میزنه یا نه. آره یه بار دیگه آزمایش میکنیم، امیدوارم که ارتباط برقرار بشه. این پروگرام رو شما ساختین، جلو قشن بذار میکروفونی، مشکل کردن چیزا رو، ده تا کلیک و لینک و messenger call waiting for others to join. others نداریم، یه نفره. continue. آها بله ایشون هم اومد. دوستان خیلی خوشحالم، کم کم داشتم نگران میشدم که چرا. بذارید دوستان اگر سوالی، اولا ما خواهش کردیم که شما کتاب این دوستمون رو اول باید خونده باشید تا سوال کنید، ولی چون خودم هم یکی از تنبلایی هستم که مثل شما هستم، بعضی وقتا نخونده قضاوت میکنیم، نخونده سوال میکنیم. اگه سوالی دارید توی فیسبوک بنویسید، من برای آقای مهران نژاد سوال رو میخونم، ایشون پاسخ میدن. آقا شما صدای منو دارید؟ آقای سوزی سلام عرض میکنم خدمت حضرت‌عالی بینندگان محترم و برنامه‌ساز. شما صدای منو دارید؟ من صدای شما رو دارم. آقای شما صدای منو دارید؟ بله خیلی هم خوب و عالی. اجازه بدید من بیارم اینجا دوتامون بشینیم در کنار هم. اینم معجزه امام زمانه، شما از یک محل دیگه و من از یک محل دیگه میتونیم بیایم کنار هم باشیم. آقای مهدی مهران نژاد احتمالا شما هم هر روز از این که آقای سوزی من از این که بیشتر چون مسلمان و شیعیان اعتقاداتی دارن بره. شخصیه این که فرمودید معجزه امام زمان، لطف فرمایید وارد این حوزه ها نشید. خب به نظر من این معجزه امام زمانه دیگه. الان همینجا دوستان نوشته بودن رفتیم فروشگاه همه چیزا خالیه شلفا، بعد این آقای اردوان روزبه نوشته بود بابا میخواد یه برفی بیاد، امام زمان که نمیخواد ظهور کنه انقدر همه چی رو
دارید هرس میزنید. حالا شما خیلی خیلی گیر نده تو ایران خیلی. من خودم چون ببینید یه خصوصیاتی که من دارم اینه که مثلا بعضی شروع میکنن به جورت گفتن آقا یه ترکه بود همونجا متوقف شد. آها اونو با شما همراه هم اگر اونجا با من همراهی اونجا هم همراه باشید. چشم من وارد نیم معذرت میخوام. خواهش میکنم خواهش میکنم. جورت خودم رو دارم عرض میکنم. اینو تأکید میکنم آدم مذهبی به هیچ وجه نیستم. بله بله. فقط به اخلاقیات، اعتقادات، باورهای مردم احترام میذارم از هر قماشی که میخوان باشن. شما به باور کسی که فکر میکنه باید سر شما رو ببره تا گناهتون بخشیده بشه احترام میذاری؟ من نمیذارم. نه اون که تروریسته، اون که جهانی جنایتکاره. خب. نه ببینید اعتقاد فرق اعتقاد مذهبی درست چیزی که ما تو فرهنگمون هست و قابل احترام هست، نه خرافات. آقای مهران نژاد عزیز و گرامی، دوست بیست و چند، من خوشحالم که به همین ضرب اول این بحث شده. نه خیلی هم خوبه. ببینید من و شمایی که با هم 22 سال دوست هستیم، اول دوست های نادیده بودیم، حالا همدیگر رو میبینیم و سعادت من از شما یاد بگیرم. شما فکر میکنید هیچ وقت تا حالا کسی اومده بگه من به یه سری خرافات باور دارم؟ همه میگن این درسته، این دینه و شما هم باید باور کنید. و الا اگر یه معیاری بود، ببینید سالها پیش آقای فیلاوی به من گفت شما میگید اسمم نیار، خیلی کار منو مشکل میکنید. دوستان این آقای مهران نژاد اینقدر آدم خوبیه، نه اسم کسی رو میاره نه چیز. ولی خب من میگم، حالا دیگه گفتم، آقای فیلاوی به من میگه که سوربی جان اگه میخوای بفهمی کسی حقه یا ناحقه، مثل طلا که بهش محک میزنن، محک مجاهدین رو استفاده کن. گفتم مجاهدین محک ساختن؟ کجا میشه بخریم؟ گفت نه، هر کسی گفت مجاهدا کارشون درست نیست، این مزدوره. خب ببینید، شما فکر میکنید آقای فیلاوی فکر میکنه داره مزخرف میگه؟ نه، داره عمرش هم برای این میذاره، ولی پافشاری میکنه. اولا اگه شما آفندت شدید یا بهتون برخورده، من ازتون عذر میخوام. چش نمیگم نمیگم بریم. اوکی، من فقط برای دیگران دارم این مطلب رو عرض می‌کنم. باشه، چشم. من آدم راحتی هستم، مشکلی ندارم. بله. این توضیحی که شما فرمودید و من هم اضافه بکنم، ببینید تعریف مثلا وقتی همه صحبت ها از وجود یک خالق پیش میاد تحت عنوان خدا، این خدا رو چطور نمیده درست تعریف بکنه که چی هست، کجا هست، چه شکلی هست، وضع چیه؟ هر کسی برای خودش یه تعریفی از خدا داره. خب اگر ما 7 میلیارد جمعیت دنیا داریم، 7 میلیارد خدای مختلف هست. من اینجوری فکر میکنم. بله بنده برای خودم یه اعتقادی دارم، دیگری برای خودش یه اعتقادی داره. اکثرا من میبینم کسایی که بی اعتقاد هستن میگن آقا اینا خیال میکنن که خود تصویری که من ازشون میگیرم که خدا یک موجود چاق و چده گنده یه بالای ابرا نشسته با یه دوربین پایینی داره نگاه میکنه که کیو بگیره بندازه تو بهشت، بندازه تو جهنم. یه همچین چیزی وجود نداره. آدم باید برای خودش یک سیستم ارزشی درست بکنه بر اساس اخلاق، انسانیت، شرافت و کرامت انسانی. من به اون میگم خدا. حالا میخواد نماز بخونه نخونه، میخواد بندازم روزه بگیره نه. همان که یه سوال خیلی ساده، دو تا سوال از شما میکنم. آیا کسی که نماز میخونه آدم خوبیه؟ آیا نه. کسی که نماز نمیخونه آدم بدیه؟ همین دو تا سوال نشون میده که به این صحبت ها نیست. صحبتی که من دارم میکنم اینه که جامعه ما، فرهنگ ما یک فرهنگ شیعیه و یک اعتقادی به امام زمان دارن. حالا چیزی تعبیر من به هیچ کس وارد این مباحث نمیشم. بله. نه صلاحیتشو دارم. فقط تنها چیزی که دارم میگم اینه که مردم یه اعتقاداتی دارن، نباید به اونا حمله بشه. آقا من کم کم دارم شک میکنم که شما یه دوربین اینجا دارید و سوالات من رو شما دیدید، چون اولین سوال ما اتفاقا راجع به همین فرهنگ هست، راجع به این که شما بارها هم تو کتابتون هم خودتون تو این چند جلسه که با هم بودیم میگید که تشیع فرهنگ ماست. بعد جالب اینه که میگید اولا
یعنی به ما بگید که فرق بین تشیع و شیعیگری چیست و ثانیاً ارتباط تشیع با فرهنگ ایرانی چیست. چون تا اونجایی که من میدونم فرهنگ مجموعه کارها، اعمال و رفتاره، ولی شما اینجا میگید تشیع فرهنگ ماست. این یه مقداری بیشتر بر ما باز کنید لطفا. اون سوالی که اول فرمودید که تفاوت بین شیعیگری و تشیع، این اصطلاح شیعیگری رو فکر میکنم سید احمد کسروی در آورده و ایشون با این که خیلی عالم بود، دانشمند بود، زبانشناس بود، در فارسی تصرفاتی کرد و از جمله اختراعاتش این شیعیگریه، در صورتی که با این همه علم و دانش توجه نمیکنه که پسوندگری مثل مثلا نفتگری، رفوگری، خونیاگری، آهنگری، کفشگری الاخر یه حرفه، یا اینکه عادت به یک حرفه منفی مثل وحشیگری، لاوبالیگری، فتنگری الاخر، این توهین آمیزه. تشیع این چیزیه که مذهبیه که ما ایرانی ها داریم و بعضی غیر ایرانی ها، این تفاوت این دو تا. و اما اینی که تفاوت یا وجه مشترک دین مذهب با فرهنگ چیه که من مرتب تاکید کنم، من هیچ وقت صحبتی از دین و مذهب نمی کنم، تو کتاب من به هیچ وقت وارد این حوزه نشدم، اصلا کتاب من کتاب دین و مذهب نیست، کتاب سیاست هم نیست، فقط و فقط عنوانش مشخصه که چیه. حالا محرم که میشه ما در ایران سینه زنی میکنیم، این اجباری هیچ وقت نبوده، فرهنگ مرده خود فرمید منظور از فرهنگ که آیا کسی که میره سینه زنی میکنه آدم متدینیه، آدم مقدسیه؟ نه، به هیچ وقت اینطور نیست. سینه زنی رو میکنه فردا روز میره همون کار عادیش رو انجام میده. بنابراین صحبتی که من میکنم اینه که اینها فرهنگ ما، اصلا صحبت دین و اعتقادات شخصی نمیکنه. اعتقادات شخصی اون دینیه که یک فرد داره، رابطه‌ایه که بین خودش و اون تصویری که از یه موجودی به نام خدا برای خودش درست میکنه و اون اعتقاد داره. و همونطور که گفتم، همونطور که 7 میلیارد جمعیت دنیا، 7 میلیارد اثر انگشت مختلف دارن، افکار و عقاید و اعتقادات و باورها هم با هم متفاوته. ممنونم از شما. دوستان شما نظرتون چیه در رابطه با فرهنگ و تشیع و این شیعیگری؟ این توضیحی که شما دادید من واقعا تا امروز یاد یعنی دقت نکرده بودم. راست میگید. مسگری حتی اضافه بکنم. اینی که من گفتم مثلا ماه محرم میشه سینه زنی میکنیم. همینطور وقتی که عید نوروز میشه سفره هفتی میچینیم، چهارشنبه سوری از رو آتیش میپریم، سیزده به در میبود. اینا آداب و رسوم و فرهنگ یک ملته. متاسفانه یکی از دلایلی که من واقعا تحریک شدم که این کتاب رو بنویسم، خیلی افسوس میخورم، تأسف میخورم که میبینم جامعه ما دو قسمت شده، دو بخش شده. یک گروه ضد دین و ضد اسلام حمله میکنن به اسلام و این 1400 سال گذشته، یه گروه هم اون بر قرار گرفتن و حمله میکنن به تاریخ ایران قبل از اسلام، در صورتی که ما 1200 سال قبل از اسلام 1400 سال بعد، این دوتا دو بال یک پرنده هستن، اینا مثل پدر و مادر یک خانواده هستن. اگر این دوتا با هم جنگ و دعوا بکنن خب تکلیف بچه ها چیه؟ و من افسوس میکنم همه عمرم، من هم مسلمان بودم هم ایرانی، یعنی اگر سینه زنی بوده بهش احترام گذاشتم، چهارشنبه سوری هم هست بهش احترام میذارم، جشن نوروزی هم احترام میذارم و قابل احترام هم هست، به خاطر اینا متعلقه به ما، فرهنگ ما. خب همون موقعی که من تو رادیو بودم این آقای احمدرضا باهالو میمد گاهی وقتا خبر پخش میکرد، اون موقع آقای چیزم میومدن، حالا که شما گفتید عید به جای خودش، سینه زنی به جای خودش، یکی از تلفنایی که شد تلفن سال این بود که یه آقای تماس گرفته بود، گفته بود که آقا حالا عاشورا با ماه
با ایام نوروز یکی شده و اینا، به نظر میاد شما هم شنیدید اونو. هیچ اشکالی نداره. و ایشون گفت من نشیدم اتفاقا چون اینو فرمودید یه شعر گفتم اگر بتونم حتماً حتماً. بله این آقا وقتی زنگ زد گفت که آقای بهارلو ببین در زمان امام حسین هم این اتفاق افتاد و امام حسین هم گفت عاشورا به جای خودش، عید نوروز هم به جای خودش، که آقای احمد رضا بهارلو هم فقط نگاه دوربین کرد و گفت که چه باید گفت. بعضی وقتا خب تاریخ و اینا هم سالاش و اینا اشتباه میشه. اون شعر اگه میخواین بگید بگید، اگه یادتون الان، اگه نه من سوال بعدی رو بپرسم که اتفاقا در همین باره که شما میگید من دین و مذهب و اینها، من از شما سوال میکنم، شما فکر نمیکنید که مقدار زیادی خرافه در دین و مذهب و از جمله دین اسلام و تشیع وجود دارد و باید، یعنی اینجوری که بعضیا میگن آیا باید این خرافات رو هم محترم شما بار میگردیم به همون حرف اولمون؟ به هیچ وجه خرافات قابل احترام نیست و ما بزرگترین صدمه رو از همین خرافات متاسفانه خوردیم و این بر رهبران مذهبی ماست که این مشکل رو واقعا رفع بکنن. نه به هیچ وجه درست نیست و باید این مشکل رفع بشه. خب باز بیان به همین ماجرای تشیع که خب ما فهمیدیم یا خوندیم یا به همون گفتن که این تشیع ساخته و پرداخته ایرانی ها، فکر کنم از دوره صفویه بوده، شاه عباس، نه؟ برای مبارزه با سلطه اعراب. خب میشه گفت که تشیع یک حرکت سیاسی است. حالا شما بفرمایید رابطه این حرکت سیاسی با دین اسلام و اصولا رابطه دین با سیاست چیه و این که میگن دین باید از سیاست جدا باشه چه معنی داره؟ امروز آقای صوفی شما سوالاتتون در یک حوزه که به هیچ وجه موضوع کتاب من نیست، اما خیلی خوشحالم که این مطالب رو مطرح کردید که من قشنگ قضیه رو بشکافم که بینندگان شنوندگان محترم شما متوجه باشن که ما اشتباه نکنیم وقتی صحبت حکومت دینی. به نظر من چیزی به نام حکومت دینی وجود نداره، دین مقدار زیادش از سیاست هست، منتها یک قسمتی از دین هست که اعتقاد شخصیه و به هیچ کس هم مربوط نیست. اون عبارت است از رابطه ای که یک شخص بین خودش و خدای خودش، همون خدایی که حالا تعریف میکنه برای خودش، به وجود میاره. اون شخصیه. بقیه کار دین البته فقه داره، شرع داره، تشکیلات خاص خودش رو داره که همه اینا دیگه زمینیه، کار به کار اعتقاد اینا نداره و مقدار زیادش هم مثلا سیاسته. همونطور که ببخشید سید حسن مدرس میگه سیاست ما عین دیانت ماست، دیانت ما عین سیاست ماست. خب این میرسونه که و خودش هم با این که یک شخص روحانی بود، سیاسی بود، نماینده مجلس بود، و این میرسونه که دین و سیاست تفاوت چندانی نداره. اینی که میگه باید دین و سیاست رو اصلا جدا کرد، جدا هست. اعتقاد هم دو جرد کردم، اعتقاد شخصیه و کاری هم به کار زندگی جسمانی و مادی بشر نداره. آنچه که جسمانی و مادی و دنیوی هست همین سیاسته. حالا اسمشو میخوان بذارن حکومت مذهبی، این یه عنوانه که هیچ ربطی به وقایع روزمره زندگی بشر نداره. ما هم شعر رو پیدا کردم اگر میخوای براتون بخونم. لطف کنید. بله این اتفاقا نوشتم تصادف عید نوروز 1380 با ماه محرم. عید است و نسیم خوش ایام سعید است، بلبل به نوا و طرب و گفت و شنید است. به به که به هر کنج پرستو زده لانه، بس ناله مستانه که بر لانه مزید است. در دشت و چمن، باغ و دمن، بوی بهاری بر سر و سپیدار و گل و شاخه دید است. از فتنه و سرمستی مرغان خوش آواز، غوغاست که از روی زمین بر مه و شید است. بر 380 هزاری تو ز
روز و محرم شده امسال مقارن، هم وقت عزاداری و هم وقت نبید است. هم خونچه کند خنده و هم عبر بگرید، با گریه و یا گریه و یا خنده، یا گریه و یا خنده تنها چه بعید است. گه شادی عید است و گهی یاد شهادت، گه جامه سیاه است به تنگاه سفید است. از خنده تلخی که عطا بسته به لبها، دانم که عزای شه خوبان شب عید است. این رو خواستم تقدیمتون بکنم که عرض کنم چرا پیش میاد هم عزاداری هم شادی تو خانواده ها پیش میاد. عروسی خب یه نفر رو از دنیا میره، این اتفاق میفته، هم شادی هم عزاد. چیکار بکنیم؟ باید هر دو رو مد نظر داشته باشیم. خیلی ممنون. حالا فکرش میکنید توی خون کوچه ای مثلا یه نفر عید رو گرفته، بعد صدای موزیکی یا دست زدنی چیزی هم موقع ایام محرم هم هست، تو اون کوچه که دعوا و چیز میشه دیگه. خب ببینید آقای خوبی، اگر اخلاق و مهربانی و خصوصات در جامعه خود فرما باشه، خیلی مشکلات رفع میشن. ولی اگر نباشه، سنگ و سنگ بند نمیشه. همین اوضاعی میشه که الان داریم، این زندگی که ما تو دنیا داریم میبینیم. آقای جورج بوش پسر گفتش که صدام سلاح کشتار جمعی داره، رفت بیش از 1 میلیون، از اون تعداد ندارم ولی صدها هزار میلیون، خدا میدونه چه تعداد و خوش وقتی که خوب کاران ببخشید اشتباه کردیم نداشت. شما ملاحظه رو فرمایید، در جنگ جهانی دوم جمع کشته های ناگاساکی و هیروشیما، اولیش 100,000 کشته داد بمب اتم اول، دومی هم حدود 60,000 تا. البته بعدش عوارضش رو کاری نداریم، ولی خود دو تا بمب 160,000 تا. این که بمب اتم هم به کار نرفت، 1,000,000 کشته داد. چرا؟ این بی اخلاقیه. من نمیدونم چه جوری باید باشه. نه متوجه شدم، یعنی من اگر مثلا عروسی هم داشته باشم به خاطر احترام به همسایه ها ممکنه مثلا اون رو همون میشه که تاریخش رو عوض میکنن یا سر صدا رو پای میارن. ممنونم آقا، شما دست و بال منو بستید. شما گفتید که این سوالات راجع به کتاب نیست، ولی اگر اجازه بدید من کتابتون رو همین جوری که میخونم. من یه روشی، یه کلاسی رفتم، همون مثل تند نویسی برای دادگاه و اینا، ولی تندخوانی بود که شما به جای اینکه بخونید مثل یه جوری عکس به اصطلاح مقاله رو میگیری، عکس پاراگراف رو میگیری و اینها. و این روش حالا بعض وقتا کمک هم میکنه، بعض وقتا متاسفانه باعث میشه یه چیزی رو دو سه بار بخونم. ولی اجازه بدین در رابطه با همین صحبتایی که شما کردید من یه سوال از شما بپرسم، بعدش میرم سراغ کتاب شما، بهتون قول میدم. اوکی؟ خب توی تاریخ و اینها بر اساس نوشته ها ما میدونیم که اکثریت مردم ایران تا قبل از صفویه سنی بودن. چرا شما اکثریت سنی ایران را نادیده میگیرید و میگویید تشیع فرهنگ ایرانیان است؟ چه سوال عالی. ببینید وقتی که اسلام ظهور کرد، زمان حضور خود پیغمبر حضرت علی، یک ارزش و شخصیتی داشت که واقعا خود پیغمبر مفتونش بود. و من میتونم به خودم این جرأت رو بدم که بگم اولین شیعه خود پیغمبر بوده. بعد از اینم که از دنیا میره، خب پیروان علی بودن، هنوز سنتی نه، اهل سنت نبودن. سنی ها بنیانگذارانشون شافعی، مالکی، حنبلی، حنفی، اینا خودشون شاگردای ائمه شیعه بودن. اما بعد از خلفای راشدین، خلفای بنی امیه تا تونستن ظلم کردن و رفتاراشون به هیچ وجه مطابق با دستورهای اسلام نبود. تا تونستن ظلم کردن علل خصوص به ایرانی ها و فرزندان حضرت علی و پیروان حضرت علی. خب این سه گروه یه سود مشترک با هم داشتن، درد مشترک با هم داشتن که
که مورد ظلم واقع شدن و اینا فرار میکردن، میمدن بیشتر در طبرستان اونجا زندگی میکردن. بنابراین شیعیان و ایرانیان با هم یک رابطه دوستی عمیق از اول پیدا کردن. اون زمان ها اختلاف بین شیعه و سنی اینجوری نبود که الان هست. سنی ها هم احترام میذاشتن، شیعه ها هم به سنی ها احترام میذاشتن، اما مشکل مشکل حکومت بود، حکومت بنی امیه و بنی عباس، و این حکومت ها هم برای خودشون خلافت درست کرده بودن، خلافت بنی امیه، خلافت بنی عباس. بعد هم حدود 700 سال پیش امپراتوری عثمانی روی کار اومد و اونها هم خلافت عثمانی یا خلافت اسلامی جدید راه انداختن. خب در ایران درست می‌فرمایید اکثریت سنی بود، ولی به سرعت داشتن شیعه می‌شدن مردم، و این اشتباهی که کثروی کرده که میگه که چطور که میشه که اکثریت اصلا خانواده شاه اسماعیل صفوی شیعه نبودن و سید هم نبودن، چطور که میشه اینا هم سید شدند و هم شیعه و هم زیر رسم ایرانی ها تشیع شد. اتفاقا آقای رسول جعفریان هستی کتاب سجلی خیلی خوبی داره در تاریخ تشیع که اونجا اسم اهل تسنن رو میذاره سنی های 12 امامی یا مثلا شیعیان سیاسی. به هر جهت همه این حرکت ها سیاسی هست. وقتی که شاه اسماعیل میاد روی کار، ما در دو طرف سمت شرق و غرب ایران دو نیروی خیلی قوی مذهبی داشتیم، ازبکان و عثمانیان، هر دو اینا سنی بودن و میخواستن ایران رو ببرن. شیبک خان حتی نامه می‌نویسه به شاه اسماعیل صفوی خیلی توهین آمیز و ایشون رو خطاب میکنه، اسماعیل داروغه، شهر رو آبوجارو کن، من میخوام بیام برم مکه. اینطوری برخورد میکردن. و عثمانی هم نگاه میکرد که از اون طرف در جبهه اروپا رفته تا قلب اروپا پیش رفته، در خاورمیانه که همه جا رو گرفته، شمال آفریقا، تنها مونده بود ایران و برنامه داشت که ایران رو ببنده. این شاه اسماعیل اومد با تأکید بر تشیع یک ایران مستقل به وجود آورد با تکیه بر تشیع. این رابطه این قضایی هست و به این دلیل من تأکید میکنم که ما باید جنبه فرهنگی و ملی این قضیه رو بهش نگاه کنیم، اصلا وارد دین و مذهب و این چیزا نشیم. البته به نظر من اگر ما حق اقلیت ها رو هم بدیم، چه حالا تشیع در اقلیت باشه چه دوستان سنی در اقلیت باشن، همه مشکلات برطرف میشه. باید اینطور باشه. من. خب آقای اکبری یا آقای اکبر شیرازی که همشهری من هم هستن از آلمان، ایشون نوشتن که تشیع فقط به خاطر مرزبندی با عثمانی های اهل تسنن به وجود آمد. یعنی با شما هم عقیده هستن همین چیزی که شما میگید، نه؟ خیلی ممنون. خب یه دوست پیدا کردیم. بله خیلی ممنون. بیایم فصل سوم کتاب شما یه مقدار برگردیم عقب‌تر و از صدر اسلام صحبت کنیم که آیا دین اسلام توسط اعراب مسلمان به ایران تحمیل شد یا ایرانیان آن را با آغوش باز پذیرفتند. چون دوستان اگر فقط همین تلویزیونای لس آنجلسی رو هم نگاه کنید که معمولا محتوایی نداره، ولی بعضی وقتا خودشون اقرار میکنن که انقدر مشکل بوده در حکومت‌های ایران، انقدر مشکل بوده در دستگاه دین و مذهبی ایرانیان قبل از اسلام که مردم فقط به خاطر اون شعار برادری و برابری و اینها جلب و جذب اسلام شدن. ولی چون این قسمتی از کتاب شماست، من میخوام ببینم که شما به اصطلاح باورتون چیه که آیا
اعراب مسلمان حمله کردند به ایران و تحمیل شد یا اینکه ایرانیان با آغوش باز پذیرفتن. ضمن راجع به کسروی میگید، خود من با کسروی خیلی مخالفم، چون اگر یک کسی ادعا کنه که کتاب دوست و از کتاب چیزی میدونه، اصلا باید شرم و حیا داشته باشه و کتاب سوزی رو رواج نکنه، رایج نکنه. ضمن اینکه آقای کسروی این کارا رو جمعه ها هست که یا شب جمعه انجام میده. بفرمایید. حتی بدتر، من که این رو معادل میدونم با کار داعش، به خاطری که سوزوندن کتاب سعدی و حافظ عبارت است از سوزوندن و نابود کردن فرهنگ ما، و داعش و طالبان هم میان آثار باستانی رو نابود میکنن. واسه تفاوتی هست بین این دوتا. اما برگردیم سر اون سوال دیگه شما که آیا ایرانیان دین اسلام بهشون تحمیل شد یا با آغوش باز. البته که نمیشه گفت 100% با آغوش باز، ولی تا حدود زیادی. چرا؟ به خاطر اینکه اوضاع مردم ایران در اواخر ساسانیان خیلی بد شده بود، واقعا بی اخلاقی که بیداد میکرد. کتاب روح القوانین مونتسکیو حتی میگه که یک عده از کشیش‌های مسیحی پناه برده بودن به دربار ساسانی، یک فجایعی دیدن که تو کتاب من اینو آوردم که واقعا آدم شرم میشوشه که جلوی تلویزیون جلوی دوربین اینو بگه. ولی خب چرا؟ فساد خیلی زیاد شده بود و تا حدود زیادی میشه گفت که ایرانی ها واقعا پذیرفتن با روی گشاده. به هیچ وجه نمیشه باور کرد که یک ارتش نیرومند 100,000 نفری رستم فرخزاد در برابر مثلا 7,000 تا عرب نیمه مسلح شکست می‌خورد. این چیزی نیست جز اینکه با میل و رغبت تعداد زیادشون دین اسلام رو پذیرفتن. البته همه نه، بعضی هم فرار کردن به جانب شرق، رفتن به طرف هندوستان که همین امروز هم پارسیان هند رو داریم، بقایای همون ایرانی ها هستن، تعدادی بودن ازم بزرگ. بعضی هم خود نتونستن برن ولی میل هم نداشتن، اونها مثلا جزیه دادن، جزیه مثل مالیات، همونطور که شما فرمودید شدن اقلیت مذهبی و راحت زندگی میکردن. مسئله ای هم بسیار ممنونم. آقای شیرازی برای شما نوشتن که من این آقای محترم را نمیشناسم، ولی بحث کردن با این گونه افراد مثل خیابان یک طرف است. سوال باید بایستی به مزاجشان خوش بیاید و الا سوال غیر منطقی است. این فکر کنم نه، سوال غیر منطقی هم بفرمایید، با شمال میل من گوش میدم و عکس العمل نشون میدم. خب خیلی ممنونم. این سوال ششمی که من از شما میپرسم مربوط به فصل پنجم کتاب شماست، ولی ما همه یه جورایی شنیدیم که اعراب دین و خط و زبان خودشان را بر ما تحمیل کردن. خیلی هم مدیون فردوسی میدونن ما رو، که یعنی میگن باید باشیم که این کار رو نکرد و ما مثل عربای مصر و کشورهای دیگه الان عربی صحبت نمی‌کنیم. ولی شما تو کتابتون می‌نویسید که اینها تحمیلی نبوده، بلکه نیازهای جامعه ایران بوده. لطف کنید یه مقداری در این مورد توضیح بدید. و من حتی با یکی از دوستان که توی یکی از برنامه ها گفت ای عربا 120 هزار تا شتر آوردن، کتابای ما رو بار زدن و آتش زدن، گفتم شما همین امروز اگه بخواید 120 هزار تا کامیون پیکاپ تراک فراهم کنید، بزرگترین شرکت ها نمیتونن. چجوری اعراب 120 هزار شتر آوردن؟ بعدم نه این که مثلا از این شهر ببرن اون شهر، ببرن آتش بزنن، خب همونجا آتش میزدن. بعد ایشون گفت شاید 12,000 تا بوده، شاید 1,000. گفتم آقا شما به سوال، به اعتراض من گوش کن. من میگم اصلا چرا آتش بزنن کتابا رو روی بار و ببرن و این برور، همونجا آتش میزدن. این حرفا رو حتما شما شنیدید که ما کتابخونه ها داشتیم، چه ها داشتیم، و همه رو اعراب سوزوندن و اینا یه مش پاپتی بودن. از موقعی که با ما به اصطلاح گشتن اینجوری شدن اونجوری شدن. ولی یه نکته ای رو دوستان فراموش میکنن. دوستان بیشترین کتابای نجوم، ریاضیات، علم، ابو علی سینا، همه اینا به عربیه. از خودتون سوال کنید چرا؟ بفرمایید شما نظرتون چیه؟ خب
تمام اینا که شما میفرمایید مال بعد از اسلام، قبل از اسلام خب نشون بدن و این کتاب ها رو کی نوشته، دانشمندان نویسنده اینا کی بودن. ما در فرهنگمون یکی از پایه های نیرومندمون شعره، اصلا لغتی ما برای شعر تو زبان فارسی نداریم. یک شاعر عرب میاد خدمت خاطر مثلا خسرو پرویز، یا مثل خسرو پرویز که ازش میپرسن که تو چی کاره ای، خب اونم میگه شاعر، من فکر میکنم تو کتاب المعجم فی معایر اشعار العجم اومده این حکایت، که میگه شاعر، برمیگردن ترجمه میکنن شاعر رو به سرودگو، سرودگو یعنی کسی که سرود میگه، یعنی کسی که شعر میگه، و سرودگو ترجمه بعدی به عربی میشه مغنی، مغنی یعنی کسی که غنا میکنه، یعنی آواز میکنه. نکته اینه که اصلا ما لغتی برای شعر نداشتیم، یک بیت شعر، یک دونه شاعر نداریم. ولی بعد از اسلام اتفاقا نکته همینجاست که جامعه به شدت طبقاتی ایران زمان ساسانی اجازه رشد و نمو علم و دانش نمیداده، به خاطر که طبقاتی که بودن طبقه لشکریان، روحانیون، ارزم به حضورتون که دولتی ها و مردم عادی، پیشه‌وران و کشاورزان، و اینا حق داشتن به طبقه دیگه خودشون ببرن. بنابراین نه، علم و دانشی نبوده، البته تمدن بوده، چرا حکومت داشتیم، نظامیگری داشتیم، ارتش داشتیم، جنگ و بزن و بکشه، ولی علم و دانش چندان جایگاهی نداشته. ولی تو دلتون بخواد بعد از اسلام اتفاقا با علارغم همین این همه حملاتی که میکنن، اسلامی که میگه هل یستوی الذین یعلمون و الذین لا یعلمون، یا اطلبوا العلم من المهد الی الله که شعر فارسیش هم خیلی زیباست، چنین گفت پیغمبر راستگوی، ز گهواره تا گور دانش بجوی. اینها باعث شد که دین اسلام در ایران مخصوصا این همه عالم و دانشمند و نویسنده و مورخ و شاعر و اینا تحویل جامعه بده که افتخار کنه. بسیار ممنونم. من و اما ببخشید بگم بگم اینی که میگن که به زور عربی رو به ما تحمیل کردن، اگه تحمیلی بود ما چند صد ساله نتونستیم برادران ترک زبان عزیز خودمون رو در صورتی که حکومت ها فارسی زبان بودن، دولت ها فارسی زبان بودن، مدرسه ها فارسی زبان بودن، نتونستیم ما اینا رو چطور که، یا مثلا عربای خوزستان رو ما نتونستیم اینا زبونشون رو عوض بکنیم، یا بلوچا دورها و بله زوری نیست آقای سولی. ببینید ما در زبان انگلیسی مثلا میگیم که نمیدونم دیدین شلوارای خاکی رنگ رو میگن کچی پن، کچی رو هم اسپلش میکنن K-H. K-A-C-H-I. همون خاکیه، خاکی فارسی ما، جدی به زور این کلمه رو نیورده تو زبان انگلیسی. و خیلی از این لغات توی زبانها مثل آدمیزاد مسافرت میکنن از این شهر به اون شهر. و یه نقطه عجیب، ما در زبان فارسی در ایران میگیم اداره برق، برق عربیه، و خود کشورهای عربی میگن وزارت کهربا، کلمه فارسی به کار میبرن. آیا به زور ما ایرانی ها به زور بهشون گفتیم بگید کهربا؟ نه اینجوری نیست. جالبه این سوالت، تقریبا میتونم بگم فالو اپه، و در رابطه با همین ماجرای کتاب و بار زدن کتاب و سوزاندن کتاب و اینا، همیشه میگن که کتابخونه بزرگی در تیسپون بوده آتش زدن. شما به ما بگیم به نظر شما آتش زدن یا نزدن؟ ضمناً من بیش از 20 تا سوال اینجا نوشتم، میخوام بهتون بگم که کتابتون رو دارم میخونم، ولی از اینایی که باید هی برگردم یه چیزی دارم دوباره بخونم تا بیشتر بفهمم. ضمناً شما یک نوشته ای هم بر کتاب آقای امیر حسین لادن نوشتید که من از شما ممنونم، برای ایشون هم فرستادم، حالا اگر یه وقت مایل باشن میتونن پاسخ بدن یا با هم صحبتی داشته باشیم. امروز به همین جا بسنده میکنیم، ولی اینو شما به ما جواب بدید، آیا اعراب کتابهای ما را در کتابخانه تیسپون آتش زدن یا نزدن بر اساس اون تحقیق هایی که شما داشتید؟ ببینید
من اووردم این رو که این شایعه رو ابن خلدون درست کرده که 700 سال بعد از اسلام اومده و ایشون هم استدلال میکنه، نه اینکه سند نشون بده که کتاب میبوده کسی آتش زده. پیش خودش گفته که یک همچین امپراتوری عظیمی، یک همچین حکومت مقتدری نمیشه کتاب نداشته باشه و بنابراین کتاب بوده و نامه نوشتن به عمر و عمر هم گفته این کتاب ها رو تو آب بریزید. تو همین که میگه تو آب بریزید تناقض با اینکه آتش زدن، همچین چیزی نبوده. من به حد کافی روی این قضیه بحث کردم توی کتابم که نه، کتاب سوزی در کار نمیده. البته جور و جنایت و قتل و این چیزا همه جا هست، تو همه جنگ ها، ولی نکته حساس اینجا اینه که چرا ما این حساسیت رو نسبت به چنگیز خان مغول نشون نمیدیم، چرا به اسکندر نشون نمیدیم، ولی با اسلام درگیری داریم. این ایرادیه که من دارم. و الان متاسفانه یک اوضاعی پیش اومده، اینقدر این ضدیت با دین توی مردم عادی شده و بحث سکولاریسم، لائیسیته، بی‌دینی، اینا همه بر اساس بی‌معرفتیه. همونطور که متاسفانه خیلی همون دینمون بر اساس بی‌معرفتی منظوره که معرفت، آگاهی درست حسابی نداریم، صدمه میزنه. بی‌دینی هم صدمه میزنه، سکولاریسم بدون معرفت هم صدمه میزنه. این از روی خشم و نفرت، چیزی که از روی خشم و نفرت باشه نتیجه خوشی نداره. بسیار نکته من اینه. بسیار ممنونم از شما آقای مهران نژاد. اگه کسی بخواد با شما تماس بگیره، بهترین راه تماس همون فیسبوکه که خیلی ساده اسم خودتون رو اونجا نوشتید، یا به اصطلاح میخواین چیز دیگه‌ای در اختیار بینندگان قرار بدید. فیسبوک هم ایراد نداره، ولی اگر در مورد کتاب بیشتر بخوان بحث بکنن، هست آدرس، ایمیل و شماره تلفن ناشر هست. من خیلی هم خوشحال میشم که هر صحبتی باشه در چاپ دوم حتما توی کتاب خواهم آورد. هر کس هر صحبتی بکنه، چه موافق، چه مخالف، چه اعتراض، چه ایراد، هر چی، من با مشکلی ندارم، به خاطر اینکه یه آدم 100% بی‌طرفی هستم و از موضع بی‌طرفی صحبت میکنم. اگر جهت‌گیری میکنم فقط اون هویت ایرانیمه، چیزی دیگه نیست. بسیار ممنونم از شما. و همین اسم کتابتون رو توی گوگل اگه بزنن، من دیدم که اون آدرس ناشر، اسم ناشر، تماس و اینا میاد. امیدوارم به زودی شما بتونید این رو روی آمازون هم بذارید تا دوستان راحت تر. اگه روی آمازون بذارید، یکی از اون نسخه ها رو من برای آقای شیرازی به عنوان هدیه میخرم و پست میکنم براشون. حالا اگرم میشه با اون نشر چهل اسمش هست میسکنه؟ نه. اگه با اونم میشه این کار انجام بدیم، من از اینجا یه دونه کتاب برای ایشون ارسال میکنم تا بخونن و بیان توی برنامه با هم دیگه گپی دوستان. در مورد آمازون من اتفاقا با ناشر صحبت کردم، گفتن از ایران کاری نمیتونن بکنن، من خودم باید یه کاری بکنم. بگنم چون آدرس خاصی نیستم، بلد نیستم، ظاهرا باید سفارش بدم مثلا 100 تا 200 تا چند تا بفرستن برای من، من اینجا با آمازون تماس بگیرم و اینطوری انتشار پیدا بکنم. نمیدونم، حالا روش کار خواهم. آها، این برمیگرده به اون چیز دیگه، به اصطلاح سانکشن یا محدودیت هایی که هست. امیدوارم اونم برطرف بشه و ایرانی ها بتونن از ایران هم این کارا رو انجام بدن، چون واقعا این همون ضرریه که بعضی از ایرانی ها الان دارن انجام میدن، اونم به خاطر یه سری شارلاتانی مثل ترامپ. خیلی ممنون که با ما بودید، امیدوارم در برنامه های آینده هم با شما باشیم. با کمال میل، متشکرم. مرسی. خب دوستان عزیز، با آقای مهدی مهران نژاد بودیم که ایشون نویسنده کتاب ماشین تبلیغات علیه انقلاب اسلامی ایران هستند. اجازه بدیم بگم که چرا میخوام یک کتاب برای آقای شیرازی بفرستم. چون ایشون لطف میکنه و مثل یک کارگردان فنی با ما هست. مثلا من وقتی نتونستم این ویدیو رو پیدا کنم، ایشون برای من توی قسمت عمومی نوشتن که فرستادم با مسنجر. کارشم ردیفه ها سر
بازی شماره چهار بوده دیگه. شما تیمسار اوسانلو یادت هست فرمانده شماره چهار بود و بعدم فکر کنم اولم سنندج بوده یه جایی بوده بعد فرمانده، خلاصه بعدم رفت سربستون باغداری و درخت زیتون و اینا توی شیراز آوردن، مرغداری و این چیزا. تیمسار اوسانلو انسان بسیار شریفی بود با وجودی که ارتشی بود و اینها، ولی دزد و این چیزا نبود. مثلا شما اگر خانمش رو میدیدی، خانمش با یه ژیان رانندگی میکرد، بعد از بس این فرمونای ژیان برای زنها بد بود چون وقتی میپیچیدی سسپنشنش اینجوری میپیچید و اینا، ایشون همیشه دستکش میپوشید و میدونه که خیلی از تیمسارا ماشین های مفت و مجانی میگرفتن شبلت های ایران به این و اون میدادن. خب روان تیمسار اوسانلو هم شاد و یادش گرامی. بیایم ببینیم که آقای اکبری عزیز برای ما چی فرستاد. این ماشین برفی گفتم، ماشین در برف. خب آقای گفتم بهتون اینجا برای من به نام اکبری فرستاده، ممنونم. حالا ما هر دوشو میدونیم، کلی خندیدم، دلم سوخت برای اون بنده خدا پیرمرده که میره جلو چیز به اصطلاح میره دنبال این ماشین. دوستان روی یخ مواظب باشید، یخ مثل برف نیست، مخصوصا یخی که شما نمیبینیش، شده مثل آسفالت. اینجا بهش میگن بلک آیس، یعنی یخ سیاه. این پاتو میذاری پا رفته هوا، تا اومده زمین یه شیش ماهی خدای نکرده میشکنه. حالا بذارید ببینم اینو من میتونم اینجوری روشن کنم، تصویرشو بزرگ کنم. بله تا اینجا تونستم، حالا فقط باید عجب بنده خدا اخ این لنده رو اینجوری بهتر شد. خب بذارید بیام اینجا تصویری رو که ایشون برای من فرستاده اینجوری به شما نشون بدم. نوشته بابا ماشین به درک، حاج آقا رو یکی حاجی رو بگیره. ببینیم با همین ویدیو رو. لندهور رفت بره بالا، هی گاز میده، فکر میکنه گاز بده میره بالا. آخ حاجی شانس آورد که ماشین نیومد روش. حالا رفت از این ور، باز حاجی سرسره. یه بار دیگه ببینید، چی میگه گاردین؟ به این ریگاردا میگن گاردین. جالب ها کلمات انگلیسی رو اینجوری تو ایران استفاده میکنن. خیلی ممنونم آقای اکبری، آقای شیرازی عزیز. و این ماشینه اگه اومده بود کنار دیوار، اونجایی که هنوز برف هست و دو تا تایرشو مینداخت رو برف با فور ویل درایو لو میرفت، کم گاز میداد، خیلی بهتر بود. من بچه شیرازم برف و یخ خیلی بلد نبودم تا موقعی که کرمانشا بعد اینجا آمریکا. همون تو شیراز ما یاد گرفته بودیم جایی که شما میسوری و اینا با دنده یک و پرگاز نمیری، میذاشتی دو، میگفتن تلتل یا تلو تلو یه چیز، تلتل یعنی یواش یواش بذار بره. حالا این بابا گاز میده و ببخشید من اینو میگم، من نه این آقایی که ماشین رو رانندگی میشناسم نه اون. سالها پیش این برادر من اومد گفت که یک ماشین های کامیون تو ایران مثلا 135 هورس پاور بود، 135 اسب بخار، بعد اینجا 300 400 اینا میدیدیم. یه وقت داداشم گفت که یک کامیونی خریدم 600 هورس پاور، موتور کترپیلار 600 هورس پاور قدرت داره. گفتم خب این که خیلی خوبه دیگه، ماشین زور نمیزنه. بعد گفت که نه من با این اشکال ندارم، با اون الاغی که اضافه میشه با این 600 هورس پاور اشکال دارم، میشه 600 تا اسب و مغزه الاغ، اون موقع تصادف و مصادف و اینا پیش میاد. خب در صورت ممنون و متشکرم. دوستان میبینید باید این آقای مهدی مهران نژاد باشه، ما باید ایشون رو بیاریم
از اون برم آقای شاهین نژاد، از اون ور نمیدونم آقای سیاوش اوستا، از اون بر آقای اشرف چیه باشم مصاحبه کردم یادم میره، میشینن تو تلویزیون های لس آنجلس میگه پاریس که دیگه اون که معلومه، اون پارس بوده بهش گفتن پاریس، کجا میگه این که گیلان بوده شده قیلان نمیدونم فلان. الان دیدید این شلوار خاکی و اینا، ما یه دوستی داشتیم ارمنی بود آقای هنری کچی بهش میگفتن، این میگه ما فامیلیم خاکیه، اینجا که اومدیم اینجوری نوشتن، بعد اینا به ما میگن هنری کچی، ما میگیم بگو کچی بگو کوچی هرچی میخوای بگی. در صورت اینها باید باشه تا شما به این فکر بیفتی که آقای مهدی مهران نژاد درست میگه یا این آقای سیاوش اوستا، آقای حسن عباسی سیاوش اوستا که اصلا زندگی شخصی خودش در فرانسه یک کتابه و آدم باید مطالعه کنه. در صورت ممنون و متشکرم. ربود شدن یک زن ایرانی در کانادا، نمیدونم در خبرها خوندید دیدید یا نه، یک خانم 37 ساله اگه اشتباه نکنم توسط 3 نفر ربوده شده، ربایش این دوستان دزدیده شدن و اینا میگن، گویا با یه ماشین SUV شاسی بلند اومدن و این خانم رو رشتن بردن. راجع به برف برگردیم بهتون بگم، وقتی ایسی چیزی جای هست نمک بیاریم بریزیم، نمک که میریزیم اون حالت شیمیایی که داره یخ رو آب میکنه. من همیشه این پارل فروش ها وقتی نمک میریختن دور جوتی میگفتم اینا چرا نمک میریزن، بعد یه بار نمک ریختم روی برف دیدم آب میشه، گفتم اینا باید یه چیزی بریزن که آب نشه. نگو که اگه یخ تنها میریختن یه قسمت های از یخ با اون جوتی تماس پیدا میکرد، ولی اینا نمک میریختن دورش که یه قسمتش آب بشه، اون پایین آب و یخ باشه، بالا یخ باشه. عجب خالده گفتم و دهنم آب افتاد و نخوردم. هنوز یه پالوده شیرازی اینجا تو آمریکا نخوردم. میمیسته پالوده شیرازی میارن یه چیز یخ زده نشاسته این خوراک چینی ها رو گذاشتن توی یخچال، یکم هم شکر ریختن روش، حالا بعضی هم میاد مربای آلبالو هم میریزه روش. آقا توی شیراز آلوده آلبالوی خورده بودی در سینما مترو، آقای که سیاه‌پوست بود، یا اون پالوده زعفرانی در شهربانی، آب آلبالو نه شربت آلبالو، همون جوری که آب لیمو میریزن روش که این ترشه اون شیرینه یه مزه خوشمزه بده، آب آلبالو میریختن روی پالوده، نه مربای آلبالو. میری آلبالو پلو اینجا ارده میدی، برنج سفید و آلبالو پلو میریزه روش، یک کاسه ای هم میزنه بهت میده. خب من که نمیخوام برنج و مربا بخورم، این روزگاریست روزگاریست. خب گریزان سازمان به نام من میخواستن پول بدن، اینو گفتم اگه کسی میخواد از این کارا بکنه بهترین کاری که رابطه سازمان مجاهدی میتونید انجام بدید همون کاری بود که مهرداد انجام میداد، همون کاری بود که علی آقا از کانادا انجام میداد. و یه به آقای فیلامی گفتم بودم آقا میبینیم آقای علی آقا مثلا 100 دلار میذاره توی پاکت تظاهرات به شما میده، میدونه من و شما هم دیگر میبینیم، هم با هم کار میکنیم هم همسایه هستیم، ما اینجوری داریم میگذاریم. اون وقت این چی شد یه دفعه همه اینا احمق شدن ما شدیم مزدور؟ بعدم حرف شما درست، آقا آخونده زبر بودن دیدن سازمان مجاهدین یک آدم به این خوشتیپی خوش صدایی با این اطلاعات زیاد داره براشون مجانی کار میکنه، گفتن آقا اینا عجب احمقی هن که اینو استخدام نمیکنن، اونا اومدن استخدام کردن. گفتن سوربی چند میخواد؟ که آقا من همینجوری که میگردم دیگه بالاخره تو آمریکا هر کس 5-6 هزار دلار در میاره. اینا گفتن نه آقا نمیشه 5-6 هزار دلار چیه، ما به شما ماهی 15 هزار دلار میدیم. گفتیم چی بگیم چیکار کنیم؟ که آقا برای ما جاسوسی کن. گفتیم چیکار کجا جاسوسی کنیم، ما بلد نیستیم جاسوسی، باید کلاس رفته باشی، باید پوکر فیس داشته باشی، به مردم بتونی کلک بزنی، باهاشون دوست بشی، هم فکرشون باشی، بعد تو هم فکری بیای بگی آقا این فلانی اینجوری. اونا گفتن نه برو سیزه بدر، از سیزه بدر بود کیا آمده دار سیزه بدر. آقا اینه جاسوسی، جاسوس میاد بشینه تو تلویزیون میذاره یه مشت احمقی مثل شما بهش بگن جاسوس، یا اینه که تو مهمونیاتون تو خونهاتون تو فامیلتون با شما هم فکر هم عقیده
ببینه کجا میرین، کجا میای. شما میای میگی آقا یه خبر ناب گیر آوردم، آقا رضا پولوی دیگه این دفعه گفته دیگه میخوام برم بزنم، اون خبره رو میبره به اونا میده، نه من و آقای اکبری نشستیم اینجا. هر چیزی شما میبینید، 2 ساعت قبل، 6 ساعت قبل آقای اکبری دیده تو آلمان، 8 ساعت قبل تو ایران دیدن، من دیرتر از همتون اینجا، اگرم هوایی بودم که از اینم دیرتر. دست بردارید. اون احمقی که پیام میذاره فوش میده، آخه پوفیوز. من اولین باری که به سعید گفتم، دوست قبلیمون، گفت آقا این آشغاله، تو آشغال میاری میگی ببین چه بوی میده؟ گفتم نه. گفت خب آشغال رو بنداز سطل آشغال، اگر یه جایی گلی بود حرف خوبی بود بیا به ما بگو ببین عجب بوی میده. اون ما بو میکنیم، بعض وقتا میگیم بابا این سلیقش بده، این بو خوب نمیداد. مثل آدم حرف بزن، بگو دردت چیه، مرضت چیه، چه کاره هستی، چه کسی رو دوست داری، پیرو چه مرام معرفتی هستی، اونا رو حمایت کن. خواستی اینجا پول بده برنامه پخش کن، نخواستی پولتو بده به اونا، اونا رو حمایت کن اگه اونا رو باور داری. ولی اگر حرفایی که من میزنم بهت ثابت میکنه که اونا رو باور نداری، منم درست میگم، از من چرا ناراحت میشی؟ آینه چون نقش تو به نود راست، خود شکن. فوش دادن به سربی خطاست، احمق پیر سگ، پاد لب گوره. تویی که میترسی صدات عوض میکنی، شامت نداری، ساکت باش. تو ایران رایت شده میگن فعلا خفه، فعلا خفه باش. این همه مدت زر زدی به کجا رسیدی؟ یه مدت ساکت باش، شاید یه چیزی یاد بگیری. چند تا عکس خوب براتون دارم. اولا نامه بدون نقطه، همچین چیزی اون روزم تو برنامه گفتم و ببینم، بله نامه بی نقطه اینه، زمان قاجار گویا، نامه بدون نقطه از زمان قاجار. این بالاش که توضیح میده راجع به این نقطه داره، ولی پایینش بذارید من بزرگترش کنم. بله میگه متن این نامه، متن این نامه اینه، بزرگتر شد. بله، سرسلسله عمرا را کردگار احد، امر عمر، معلوم نه یک عمران، عمران نمیدونم، امر عمر سرمد دهاد، دعاگو محمد صابعی در کلک و مداد ساهرم و در علم و سواد ماهر، ملک الملوک کلام، ملک الملوک کلامم و معلم مسائل حلال و حرام، در کل ممالک محروسه اسم و رسم دارم، در هر علم معلم و در هر عصر مؤسسم، در کلک یا کلک کلک در کلک عماد دوم در عالم، در علم و حکم مسلم کل امم، سلسله اهل کمالم، اما کو طالع کامکار و کو مرد کرم، دل مرده آلام و دهرم، کو دردها در دل، کو دردها در دل دارم. این رو من از کتاب خاطرات آقای علی اکبر خالصی که متاسفانه این هفته نه پیامی برای ما گذاشتن نه چیزی، با من یک کمی هم نگران شدم، امیدوارم حالشون خوب باشه، خوندم. ولی جالبه یه نفر بشینه اینقدر سعی کنه این کتاب به اصطلاح نامه بدون نقطه بنویسه. بعد دوستان اگه من یه کلمه ای رو اشتباه میگم، خب این اشکال اینه که چون ما اینا رو نخوندیم، کسی هم قبلا نبوده نخونده برامون، هیچ اشکالی نداره. من بهتون گفتم این دوست ما آقای امید امیدوار ضرب و شتم رو یه بار گفت، ضرب و شتم، و من براش نوشتم آقا این ضرب و شتم. خود من تمر پستی رو، خیلی ها مجری تلویزیون ایرانی باشی، بعد گفتم این تمبرای پستی، یه خانمی زنگ زد خواهد بر سرت کنم تو که بلد نیست، گفتم خواهد بر سر تو، میتونستی خیلی قشنگ بگی سوروی این تمر مینویسن تمبر ولی میخونن تم، منم بگم خیلی ممنون، ولی حالا اینجوری که گفتی تو کی هستی فلان. بعد دیدم زن یه دکتری بود، آخه دلم برای دکتر سوخت که این زن. تیمسار اوسانلو بعد از ما اومد، زمان ما تیمسار نهایی فرمانده پشتیبانی منطقه 2 بود، کاملا درست میگی، چون یه جورایی من با شما مثل که هم دوره هستم و تیمسار اوسانلو اون موقع سنندج بود.
آقا دمت گرم، خیلی ممنون. این وجوه مشترک باعث شد این بار من اگه آلمان بیام، چرا میگم اگه آبم دستته نخور بذار زمین، اون کار مثلا انجام بده. و بهت گفتم اون دفعه که اومدم برلین، رفتم با این زاکری احمق قرار داشتم که نایمد دروغگو، حالا فکر میکنم مثلا میخواد یه چلو کباب به من بده، حمید رضا زاکری. بعد گفتم آقا من اینجا هستم، یه کفاشی بزرگی هست چی میفروشه و اینا، نزدیک که زو و اینا، یه مکدونالد چه نشونی هم میرم، مکدونالد همه جا هست. ولی رفتم اونجا چون تلفنم مجبور بودم از اونجا زنگ بزنم تا بگیره. خلاصه برگو نسور بشم، من مجبور شدم بیام یونان یه ویلا برام خریدن بشینم اینجا کتاب بنویسم. مادرها اینقدر دروغ میگن که آدم دیگه نمیفهمه چی کار کنه. ولی شنیدم مثل که گرجستان، نمیدونم قرقستان، کجا آدم کشته گرفتنش. این هم اینجا بچهش تو کانادا گرفته بودن، یه چیزی آمریکایی‌ها میگن باد آورده رو باد میبره، ما میگفتیم دیگه نه. اینجا میگن what comes around goes around، یعنی اون کاری که میکنی برمیگرده به تو، یه چیزی. ولی تو ایرانی داشتیم باد آورده رو باد میبره. اونایی که یه کمی کوچه بازاری و خیابونی صحبت میکردن میگفتن پول در آوردن از این کار خرج فلان جا میشه. اینا اون آدما هستن، اینا که یکی یکی کلا سر مردم گذاشتن، کلا سر همدیگه گذاشتن، با آخوندا بودن یه زمانی، بعد فکر کردن آخونده دیگه حالا بهشون نمیده، بیان جدا بخورن، میشن این آقای حمید رضا زاکری که پسرش کانادا زندان بود، خودش این برور زندان و الی آخر. خب آیشمن در اورشلیم اگه خواستید بگیرید و بخونید، کتاب جالبیه. و موهای جوانان رو در خیابان قیچی میکنند، این پدر سوخته طالبان. دوستان اجازه بدید من یه چی بهتون نشون بدم، ولی خیلی جالبه. اینجا هر جا میریم برمیگردیم به شاه، چون ما دنبال علت و معلول هستیم. یعنی ما میگیم اگه امروز شما اسهال داری، دیروز چی خوردی؟ شما میگی آقا اینجوری اونجور. نگاه کنید دوستان، دوشنبه 12 اسفند ماه 1353 شاهنشاه گفته دوران دودوز بازی کردنها به سر آمده است. مگه ما دودوز بازی داشتیم در اون رژیم پهلوی که این دوستان میگن اون موقع گل و بلبل بوده و گلستان بوده؟ تا 3 سال دیگر حد دستمزد هیچ کارگری نباید کمتر از 1200 تومان باشد. مگه در زمان شاه دستمزد کارگرا کم بوده؟ حالا بیاین این ورشو بخونه، این جالب تره. جای کسی که با قانون اساسی نظام شاهنشاهی و انقلاب 6 بهمن مخالف است در زندان است یا خروج راحت برای همیشه از کشور. شما به من بگید کدوم احمقی میاد بگه از کشور باید برید بیرون؟ چرا؟ الان بهتون یه احمق نشون میدم، زینب خانم. نگاه کنید این زینب خانم، حتما یادتونه یک از این آهران چی میگن؟ فاتیکوماندو؟ نه از این وری باید سلکت آ رو بزنم، ببخشید یک کمی سلکت ایریا میاد تا اینجا. بعد نگاه کنید دوستان، این خانم چند مدت پیش ویدیوش همه جا پخش شد، زینب کماندو که گفته بود هر کس نمیخواد پاشه بره. حالا خودشو نگاه کنید، زینب ابو طالبی، همان کسی است که میگفت هر کسی که ناراضی است از ایران برود و ایرانی ها به یک مکتب سلحشوری نیاز دارند. و ببین خودش چه سلحشوره. این ماجرای سلحشور دشخیم براتون گفتم، این دوستانی هست که میان دوربین تلویزیون میگیرد چون میخوان حرف بزنن، اسم فامیل خودشون بلد نیستن. بهتون گفتم یه روز یه شنبه ما رفتیم، سالها پیش اولی بود که از رادیو اومده به تلویزیون، یه آقای اومد گفت من خلبان بودم، من اینجوری بودم، مجاهد هستم، این کارو میکنم. این که برنامه نیست شما میسازید، برنامه من. این دوستون آقای محمد علی ابوقداره میدونست جونه، و گفت که بذار ما رو این ریکم کنیم، بیا شما فردا بیا اینجا ما به یه برنامه درست کنیم. آقا این آقا 5 بار قرار بود با کامپیوتری که داره کار میکنه بچرخه، بگه من آقای ایکس ایگرگ هستم، از هفته آینده قرار با شما برنامه داشته باشه. 5 بار طرف اسم و فامیل خودش نمیتونست بگه. این تلویزیون آقای فرامرز یگانه اومده بود، نشسته بود توی تلویزیون ای تو، مال همین
آقای امید امیدوار که گفت ضرب و شتم، اونم میگفت سلحشوران دشخیم. من یه نگاه کردم به بهکام. بهکام کسی خبر ازش داره؟ بیچاره کلیهش چی بود؟ ولی تو نوبت بود، قرار بود بهش کلیه برسه. الان دو سالی از من از خبر نداره. گفت که سلحشوران دشخیم. من بی گفتم من اشتباه میکنم. سلحشو یه صفت خوبه، دشخیم یه صفت بده. نمیشه که این دوتا رو به هم بیاییم. مثل که بگیم دزد امانتکار. البته داریم الان یه دزدی، عکسش اینجا هست، گویا میرفته لاستیک ماشینا رو وقتی میدوزیده با یه لاستیک ماشین کهنه عوض میکرده که طرف بتونه بره سر کار. یعنی یه لاستیک کهنه میخریده، میومده مثلا لاستیک میذاشته، لاستیک پیکان نو میبرده. گفتم نه، فکر کنم اینم اینو اینجوری کرده که نخواد جکی بذاره اونجا، نخواد بلاکی بذاره زیرش، یه لاستیک گذاشته که اصلا مجانی تو جانکیار بوده. خب این مسئله 1979 میلادی، اون آلمان مجاهدین به من میگن وزارت من دیگه. ببین چه خبر براتون بخونم دوستان. اون دوستی که به من زنگ میزنی، ببین مجاهدین با من مشکل ندارن، مجاهدین با خود شما مشکل دارن. فردا بیا برای امتحان بهشون بگو تصمیم گرفتی بعد این همه سال که من تو رو میشناسم، من شما رو 30 سال میشناسم، بگو بعد از این همه سال تصمیم گرفتی بری دنبال کار خودت، دیگه حاضر نیستی زنگ بزنی بگی صحبی $200 میده، اون انقدر میده. ببین شمایی که تا امروز گل گلا هستی، مبارز بی بدیل هستی، ببین فردا چی میشی، اون وقت بفهم که کجا وایسادی. این دوست ما میگه آقا من سال 1979 قبل از انقلاب آمدم آلمان، مجاهدین به من میگن مأمور وزارت اطلاعات، دیگه ببین چه خبره. حالا باز شما خوبی، بابا طرف 30 سال جوونیشو داده برای اینا مجانی کار کرده، حالا با کمردرد با 1000 درد مزمن ول کرده اومده، به اینم میگن مزدور. و من میخوام از این دوستم سوال کنم که قرار بود بیاد تو برنامه ما، نتونست بیاد چون بهش اجازه ندادن. خجالت نمیکشید شما تو آمریکا بگید به من اجازه ندادن بیام؟ بپرسم چی جوری میشه که یه نفر که جدا میشه آخوندا میبرنش اون وقت؟ نه ایران ها، ایران حق هر کسی بره. اینایی که آخونده میگه ما اجازه دادیم بیان، غلط کردی، اجازه تو لازم نیست. مردم باید یقه شما رو بگیرن. این همه دروغ گفتید، این همه آدم کشتید، این همه عدم مدیریت داشتید، حالا شما آقای رفسنجانی اجازه میدید سوربی از آمریکا بیاد اونجا؟ حالا آقای رئیسی شما اجازه میدید دیگران بیان؟ تو کی باشی اصلا؟ ولی اینو من میخوام به شما بگم، اینی که شما میگی آقای نمیدونم رزاقی، آقای کرمی، آقای راستگو، آقای موثقی، آقای حیرانی، اینا رفتن برای آخوند کار میکنن، آخونده چی کار میکنه؟ دم کمپ وایساده تا اینا میان بیرون استخدامشون میکنه؟ خب احمق، وقتی میخواد از کمپ بیاد بیرون شما با یه ماشینی قشنگ ورش رو ببر، براش یه خونه بگیر، یه کار پیدا کن، بعد بهش بگو که ببین ما یه اینقدر بهت میدیم، ولی بهش نگو برو جاسوسی کن. بابا اشتباه کردیم، بیان بگین اشتباه کردم، غلط کردم، برگردید درستش کنید، یا بیان به دیگران بگین ما چی کار کنیم. و اما اینم خط بزنم، زینبم بهتون نشون دادم، شیدا رو یه بار دیگه دوستی نوشته بود که آقا ماجرای شیدا چیه. شاهین فاطمی سلام جناب سوری و همه دوستان حاضر، ما هم همگی به شما سلام میکنیم. آقای شاهین فاطمی یکی از مردان نیک روزگار، اگه یه روزی با منم بد بشه، خیلی چیزا میدونست من مخالف شم، ولی احترامش سر جاشه، ولی بعضی ها با هاتم موافقن، قابل احترام نیستن. در اصل آقای فاطمی شما نبودی، ما به دوستان گفتیم اینایی که آقا اگه یه پمپ بنزین داری روبروت میاد پمپ بنزین میزنه قیمت پدرت در میاره، اگه زورت نمیرسه باش مقابل کنی برو بخرش. بعضی وقتا با خریدن اون میره، شما دوتاشو داری فلان. گفتیم آقا اینایی که جنبش را میدازن، اون احمقی که زنگ میزنه میگه سوربی شده دستاندازش رضا تنبل، اونی که میگه سوربی شده نمیدونم دستانداز مجاهدین، نه اینا موتورشون سوخته، اینا ماشینشون اوراقه، ولی من دستانداز نیستم، من اتوان جاده صاف صاف. بیا آقا مردم تیوی در اختیار شما، روزی 21 ساعت برنامه کمه، همه شو بردار، مردم ریپورت دات کام در اختیار شما،
مردم تیوی فیسبوک برای شما بیش از 15,000 نفر فالوور، ولی تو مرد عمل باش، برای هر یه نفر فالوور $2-3 بده. من اشتباه کردم، من باید با این خانم مسیح علی نژاد تماس میگرفتم. اون موقعی که پول میداد یه دفعه 250,000 نمیدونم طرفدار پیدا میکرد، بهش میگفتم احمق اینا مال کامبوجن، بیا اسامی مال ما رو نگاه کن و سالهایی که اینا به ما پیوستن همه ایرانی، حالا از تو شوروی بگو تا ژاپن هست کسی بیاد جلو. شما لازم نیست با ما در بیفتی، لازم نیست با ما به اصطلاح چون داریم حقایق رو میگیم یا به نظر خودمون حقایق و واقعیت میگیم در بیفتی، دشمن باشی، بیا معامله کن، بیا به جلو. خب کاکا هر وقت اومدی بیرون قرار داد من یک خونه به هم یک خونه به هم ریخته مجردی دارم متعلق به خودته، اهل مسافرت هم نیستم، خواستی بیای از قبل بگو تا خونه رو جارو بزنم. هر روز به زنگ میزنم میگم من دارم میام، برو خونه تو مرتب کن. آدمی که یه نفره چرا با خونش ریخته پاش باشه؟ البته یکی الان بیاد توی اتاقه خوش حرف بزنم به خود من میگه خب تو چرا میگی توی اتاق تو خودت؟ نه نیستم خودت، نه خدا وکیل. این به نواهام میاد، یکیش میگه فلوت بده، میگنش ریکورده، یکیش میگه سازدهنی بده، یکیش میگه اون عکسی که اون روز، همه چی رو میریزن به هم دیگه. سه تاشون تا حالا هم پا دارن هم زبون دارن راه میرن، اون یکی دیگه هم فسکلی هم که لابد یه سال دیگه اونم میاد جزو گنگ اینا، یک گنگ به اینا اعزام میشه. در اصل آقا ممنونم، شما دفعه قبلم لطف کردی گفتی ولی من نتونستم نرسیدم بیام و حتما این بار میام، ماشین رو بهتون نشون دادم. خب دوستان دیدید همه میگن شیطون زشته، شاخ داره، دندوناش اینجوری، صورتش سرخه. به شیطون گفتن یه جا دیدنش، دیدن همچین هم زشت نیست، گفتن که پس چرا اینا راجع به تو اینجوری میگن اینجوری مینویسن؟ گفت آخه میکروفون و قلم دست اوناست، هرچی دلشون بخواد میگن، هرچی دلشون بخواد مینویسن. شیطون خیلی هم زشت نیست. و یکی پرسیده بود از خدا، حالا آقای مهران نژاد میگه بابا اینا عقیده نیست که ما بهش باور داشته باشیم یا احترام بذاریم. خدا میگه شیطون بهش گفتم که یک چیزی ساختم اینجوری، اولا یعنی خدا رو شیطون آزمایش کرده، دیده بد ساخته، اومده انسان رو ساخته، بعد به انسان گفته احسن الخالقین، بعد به شیطون گفته به این ساجده کن. خب خیلی کار بدی کرده بابا، شیطون سینیوریتی داره. شما به یه سربازی که 23 ماه خدمت کرده که نمیگی بزن نمیدونم بالا برای اینی که، تازه اگه طرف ستوان هم بود اون سرباز 23 ماه خدمت کرده محلش نمیذاشت، براش احترام قائل نبود. خدا اینجا اجحاف کرده در حق شیطون، بدی کرده، ظلم کرده، به شیطون میگه بیا تعظیم کن، اونم میگه برو آقا این کیه، هنوز امتحانش پس نداده ببینی چی کار میکنه، من به کی چیز کنم؟ میگه برو از زندان، برو از زندان، برو از بهشت بیرون، اینجا رو داشته باشید. خب این شیطونی که خدا کرد بیرون از بهشت، چجوری برگشت دوباره به بهشت کلک زد؟ نشون میده آقا سکیوریتی سیستم بهشت و این محافظت بهشت هم خوب نیست. یادتونه این مجاهده میگفتن که جمهوری اسلامی پدر مادران رو فرستاده پشت در بیان به ما حمله کنن، آقا یه سکیوریتی محکمتری بذار. یادتونه بعد که عراقی‌ها زدن کشنگ و اینا، آقا جمهوری اسلامی از ایران بلند شد اومد عراق، به شما حمله کرد و شما 30 سال اونجا بودین، این همه تانک و مانک نتونستید از خودتون حفاظت کنید؟ آخه نکنید، نگید، زشته. دوست من هر وقت خواستی بیا بشینیم با هم صحبت کنیم، اینجوری تلفنی فایده نداره. شما ماشاءالله هایپر هست، فکر کنم یه دلیلش اینه که سیگار زیاد میکشی، سیگار زیاد آدم رو هایپر میکنه. و اما ستاره فوتبال تیم ملی سنگال که تلفن شکسته، بهش ایراد گرفتن، گفتن آقا تو این همه پول داری تلفن شکسته، گفته من نمیخوام ماشین انقدی داشته باشم و خونه اونجوری داشته باشم، من سعی میکنم پول ورزش رو، پول درآمد ورزش رو خرج هموطنان سنگالیم کنم که به هر کدومشون 70 یورو میدم زندگیش زیر و رو میشه. اسم اینم هست، باید پیداش کنم. ستاره، حیفه که ما همچین اسامی رو نگیم. یک لحظه صبر کنید، ستاره فوتبال تیم ملی، بله سادیو ماته یا سادیو مانه ستاره فوتبال تیم ملی سنگاله که سالیانه میلیون ها پول در میاره بعد از اینکه مردم توی عکسی متوجه شدن
آیفون شکسته تبدیل به سوژه خنده‌دار و مسخره شد. خودش هم شوخی‌ها رو با خنده قبول می‌کرد و جواب می‌داد. به یکی از شوخی‌ها که کمی زشت بود و بهش پرخاش کرده بودن این جواب رو داد: چرا من 10 تا ماشین فراری، 20 تا ساعت الماس و 3 تا جت شخصی داشته باشم؟ پولمو دارم ولی چی؟ چه کمکی به پیشرفت دنیا میکنه؟ من گرسنه نان بودم. من تو مزرعه های زیادی شخ زدم. پا برهنه تمرین کردم، مدرسه نرفتم. الان که میتونم دوست دارم به اونایی که زندگیشون سخته کمک کنم. ترجیح میدم مدرسه بسازم و به مردمی که کم دارن لباس و غذا بدم. مدرسه و استادیوم ساختم. من و دوستان پوشاک، کفش و غذا ارائه میکنیم و میدیم به هر فقیری که تو سنگال 70 یورو میدیم وضعیت مالی و خانش زندگیش عوض بشه. مجبور نیستم ماشین های لوکس رو به نمایش بذارم، خانه های لوکس داشته باشم. مال من نیست. همیشه سفرها و پروازها ترجیح میدم افراد نیازمند از من بگیرن اندکی از اونچه که زندگی به من بخشیده و من خودم داوطلب این تقدیم کردن هستم. دمش گرم اگه هست، اگرم وجود خارجی نداره. این دوستان علکی نوشتن، بازم عیب نداره. همین داستانای علکی هم اگه بنویسید خودش ممکنه به یک کسی یه سوژه‌ای بده. صحبت از رئیسی کردیم و این که گفتیم میگه بیاین ایران کارتون نداریم، آخه یکی میگه تو چه کاره هستی کار من داشته باشی، ما به تو کار داریم. اینو بخونید با هم دیگه یا بخونیم با هم دیگه. رئیسی محل عیاشی دولت روحانی را فروخت. سید ابراهیم رئیسی دستور داده ویلاها و امارتهای معروف نهاد ریاست جمهوری در قشم و کیش که محل سفر تفریحی طولانی محمد حسن روحانی در ایام تعطیلات نوروز بود را برای کمبود اعتبارات پروژه‌های مهم آبی و عمرانی و حوزه خلیج نوشته کرخن خلیج فارس به فروش برساند. این هم از این. خب بیان اینجا آقای موصلی میگه درود بر شما آقای صبحی که چنین خبرهایی را اعلام میکنید. هنوز هستن انسانهایی که واقعا از همه امکانات خودشان برای خودشان کم میذارن و به دیگران کمک میکنن. حالا یه چیزی بهتون بگم، لازم نیست برای خودشون هم کم بذارن، برای خودشون خرج کنن. ولی دیگه مثلا 4 تا ماشین، 10 تا جت فلان برای چیه؟ برای چیه؟ این آقای فرهاد پارسی من گفت صبحی بیا سوئیس کوه آلپ، من با لامبورگینی میام اونجا، با بوگاتی میبرم. گفتم آقا من سوار تاکسی میشم میام اونجا. شما که میگی میخوای ایران رو آزاد کنی، این پولا رو همشهری من و تو بودا، بچه خلا نه. بگو اون یکی پشت سعدی چی بود؟ هر وقت گواهینامه نداشتیم از جاده فرودگاه از اون ور میمدیم. بله بچه اونجا بود، همه هم میشناخ، همه فامیل من هم میشناخ لامصب. آقای فرهاد پارسی که من هیچ وقت نفهمیدم اسمش درست یا نه، بهش گفتم شما اگه واقعیت میگی فامیل جاوید بود، فامیل جاوید میدونی بود. گفتم اگه واقعیت میگی دو تا از این ماشینات رو بفروشی جنبشی را بنداز. اونایی که میخوان جنبش را بندازین اول باید یه مدیا داشته باشین، یه بلندگو داشته باشین. شما دیدی طرف میخواد یه تظاهرات را بندازه، اول میره یه مگافون میخره، بلندگو، اسپیکر، هر چی که بهش میگین میخره، میاد میگیره جلو دهنش. شما نمیتونی وایسی داد بزنی، داد بزنی روز دوم یا فرق پیدا میکنی یا گلوت میگیره دیگه نمیتونی حرف بزنی. مجاهدین هم میبینی به جایی که بلندگو بخرن داد زدن همه فرق گرفت. خب درود، این ممنون، متشکرم. آقای موصلی با ما بودن 3-4 ساعت، خسته نباشی، خیلی ممنون. و دیگه کم کم جمع کنیم این بساطو بریم. و اما کووید 19 این خیلی جالبه، میگه یک زن آمریکایی، بذارید صفحهش رو براتون بزرگ کنم. یه روز نشستم این عکس‌ها رو همه رو بزرگ کردم، بعد دیدم اونجوری که من بزرگ میکنم با اینجوری که اکثر اینجوری زوم میکنم روش فرق میکنه کیفیتش و کوالیتیش. یک زن آمریکایی که در حین پرواز از شیکاگو به ایسلند متوجه شد نتیجه تست کرونای اون مثبت است، به مدت 5 ساعت خود را در توالت هواپیما قرنطینه کرد. مارسیو فوتیو که معلم پیش دبستانی است، یعنی کودکستان، میگوید در میانه این پرواز احساس گلو درد کردم و برای انجام تست فوری کرونا به توالت هواپیما رفت و همانجا بود که فهمید کرونا گرفته است.
او که نگران انتقال ویروس به 150 مسافر دیگر این پرواز بود، ماجرا را با خدمه پرواز در میان گذاشت و آنطور که میگوید در 5 ساعت باقی مانده از مسیر خودش را در همان محیط دستشویی، یعنی همون مسافر در توالت هواپیما، 5 ساعت خود را قرنطینه کرد. حالا شما اگر احساس کنید، حالا این لابد اون چیزای آزمایش اینا رو همراه خودش داشته، چون الان میتونی بخری و ما از 19 این ماه میتونیم از دولت بخوایم که برامون مجانی بفرسته آزمایش رو که تو خونه خودمون انجام بدیم. خیلی ها رفتن خریدن. این نامه بی نقطه رو من پاک کنم و من میگم خب حالا شما میخری وقت آزمایش میکنی، الان بفهمی کووید داری چیکار میکنی؟ حالا این استثناء تو هواپیما بوده، مجبور بود تو توالت خودشو چیکار، شما بفهمید کووید داری چیکار میکنی؟ ماکسیمومش ماسک میزنی، زنگ میزنی سر کارت، سر کار نمیری. در اصل خیلی ها این کارو نمیکنن، خیلی ها به دیگران رحم نمیکنن و میگن چرا ما پول از دست بدیم. اما شنیدید که تو ایران خیلی ها میگن ما بیکاریم، لیسانس داریم، فوق لیسانس داریم، کار نمیکنیم. یه نفر برای من نوشته بود، یعنی برای لینکدین نوشته بود که من شرایطم اینه برم درس بخونم یا برم کار کنم. من براش نوشتم به نظر من توی وضعیت ایران شما برو کار کن، چون اگه بری درس بخونی 4 سال دیگه هم پول از مامان بابا بگیری، دانشگاه آزاد و این مکافات ها و اینا، اون بدبخت ها پیرتر فرسوده تر و حتی برمیگردی توقعت بالاتر، کار دشوارتر میشه پیدا کنی. برو یه کار پیدا کنی، یه درآمدی فلان اینا، برو دنبال یه کارایی که بعضی ها خودشون خرج دانشگاهت هم میدن. نمیدونم تو ایران هست یا نه، اینجا این کار انجام میدن. دوستان نگاه کنید، پیک موتوری نیازمندیم حقوق 10 میلیون تومان به بالا. حالا یه نفر زیرش نوشته آقا فلانچی حقوقش 2 میلیونه، نوشته خب شما یه 3 ساعتی بشین رو پیک این ور اون ور برو، بعد ببینم باسنت چجوری خواب میره، اون ور میفهمی که این چیز نداره. خب خیلی ممنون. ببینم دوستان چی نوشتن. میگه رئیسی دروغ میگه، همه حرفای آخوندها دروغ است، هر کسی به ایران سفر کرده با انبوه مشکلات غذایی مواجه شده و انبوه اخاذی کردن از ایرانیان خارج کشوری، هیچ اعتباری، هیچ امنیتی وجود ندارد که کسی به ایران سفر کنه. تازه سوار بر هواپیما یک جا همه را با موشک نابود میکنند، بعدم میگویند اگر شلیک نمیشد جنگ میشد. واقعا اگر تست ها اجباری نبود، تست کرونا در بسیاری از مکانهای عمومی فاجعه بزرگی پیش رو داشتیم. ممنونم آقای موثقی. این ماجرای هواپیمای اوکراینی دیگه یه چیزی بود که واقعا نشون داد که این آخونده اصلا صلاحیت رأس کار بودن رو ندارن. برای که ببین تا 3 روز که هیچی نگفتن، بعد که مردم چیکار میگه، حالا اگه نزده بودیم، آخه یعنی چی اگه اینو نزده بودیم فردا 10 میلیون ایرانی کشته میشده؟ اینو یکیشون نمیتونه بیاد به زبان آدمیزادی که قابل فهم برای من و شما باشه توضیح بده. چرا نمیتونه؟ چون شما درست گفتی، دروغ میگن. وقتی کسی دروغ میگه، یه دروغ اولی رو که گفت مجبوره یه دروغ بزرگتر بیاره تا اینو کاور کنه، بپوشونه. یه دروغ بزرگتر از این دوتا بیاره، اون وقت میشه دروغگوی بزرگ. و ما متاسفانه داریم، در تلویزیون ها داریم، در ادارات داریم، در مذاهب هم داریم. همین کریسچنا، مسیحی ها، شما فکر کنید دروغ نمیگن؟ همین دوستان بهایی شما فکر کنید دروغ نمیگن؟ همین دوستان کلیمی شما فکر کنید دروغ نمیگن؟ همشون دروغ میگن که کارشون پیش بیفته. خب و اما این اینو گوش کنید دوستان، دوستان افغانی خیلی هاشون خب رو اومدن روی فیسبوک و اینها، ولی یه نفر نوشته بود که آقا، خود افغانی هم نوشته بود که نگاه کنید ببینید پست های افغانی که میذارید بیشتر ایرانی ها هستن، میان انتقاد میکنن، لایک میزنن، دیسلایک میزنن، فوش میدن، تحسین میکنن، بمانن. ولی نگاه کنید دوستان، وقتی یه چیزی جامعه ها آماده نباشه برای اون، ببینید شما به عنوان یه ایرانی اینو میبینید، خانمه، اینم زینبه، زینب استانکزی یا استانکزای، یه همچیزی، شب جمعه است، ریکوست کنید، تنها هستم. حالا نگاه کنید انگلیسی، ریکوست کنید، این خانم شب جمعه است، تنهاست. خب این معلومه که این جامعه گرفتار طالبان میشه.
جامعه ایران بعد از اشتباهات شاه گرفتار آخوند میشه. حالا بعد از اشتباهات آخوند گرفتار چه کسی خواهد شد من نمیدونم، ولی میدونم که مردم مارگزیده شدن، از ریسمان سیاه‌سفیدم میترسن. خب اینم از این. بله بله دقیقا، بسیاری جوان، کودک، نوجوان، دکتر، مهندس، انسانهای تحصیل کرده را به کشتن دادن و بعد هم با بیشرمی تمام اعلام کردن ما زدیم و اگر نمیزدیم جنگ میشد. خب حالا جالب اینه، یه پدر و مادری از اینا هر دو هم دکتر هستن، دخترشون و پسرشون که هر دو در کانادا اونجا هم گویا کارهای انجمن اسلامی اینا انجام میدن، بیچاره تو این هواپیما بودن. اول خب خیلی چیزی نگفتن دیگه، یکی از فکر کنم معاون وزیر بوده تو ایران، الان اسمشون یادم نیست، نمیخوام عوضی بگم، ولی حالا اومدن میگن این آقای سلامی نمیدونم چی کاره سپاه اومده خواسته از ما دلجویی کنه، تازه اینو که گفته ما رو آتیش زده که اگه بچه های شما رو نزده بودیم 10 میلیون نفر کشته میشدن و مقام بچه های شما از شهدایی که رفتن در جنگ 8 سال جنگیدن و شهید شدن بیشتره. ببین چجوری این پدر سوخته ها معیارها رو عوض میکنن بر اساس اون چیزی که میخوام. من اینجا 3 صفحه سوال نوشته بودم برای آقای مهدی مهران‌نژاد، حتی صفحه اولش هم تموم نشده. کتاب ایشون یه بار دیگه خدمتتون عرض میکنم دوستان، اینجا گذاشتم، ماشین تبلیغات، بله ماشین تبلیغات علیه انقلاب اسلامی ایران. نمیگه علیه جمهوری اسلامی ایران، نمیگه علیه آخوندا، میگه علیه انقلاب اسلامی ایران و ایشون باور داره که انقلاب بوده، باور داره که اسلامی بوده. اگه خواستید کتاب بخونید، اگه خواستید صحبت کنید، هر دو از یک آخر نشخوار میکنن، طالبان بدتر از آخونده. اینم از این. ممنون، متشکر. بذار ببینم، من یه شیشه اینجا دارم که اینو به شما میخوام نشون بدم. سب کن کمرای دو. و برای من خیلی جالب بود، میگن که یکم سب کنیم این شیشه تکیلا که شما میدونیم. یه لحظه با بیام این وره میز، صدایم را میشنوید؟ هنوز اینجا هستم. اوکی. بله این شیشه ها رو میبینید دوستان، نمیدونم تو عکس پیدا هست یا نه، ولی من اینجا سعی میکنم بهتون نشون بده. اول خوردی نشانه که خالی شده به شما نشون بده. این یه تکیلای نسبتاً گرونیه، مثلا 60-70 دلار پول همینه تکیلا که میدونی این گلای چی بود میگفتن، نمیدونم خار شوهر چی، خار زمان مادر، زمان مادر شوهرش، مزخرفای کاکتوس تو بیابان های گرم هست و اگه تشنه موندید بازش میکنید، آبشو مینوشید، زنده میمونید. این تکیلا رو من وقتی داشتم میخوردم دیدم چه چیز قشنگیه. اولا این زیرش اگر یه شمع کوچولو آدم روشن کنه، شمعای LED که شیشه نشکنه و اینا، خیلی چیز قشنگ. بعد از خودم پرسیدم اینا چجوری اینو کردن داخل این یه چیز شیشه‌ای. ببینید بذارید با تلفن نور بندازم توش ببینم چیزی میشه اینجوری پیدا میشه یا خیلی شد نورش. ببینید دوستان همیشه نور زیاد مشکل گشا نیست، بعضی وقتا تازه مشکل ایجاد میکنه. این نور زیاد در اصل خیلی قشنگه. این بود که من گفتم عکسشم به شما نشون بدم، تکیلا یا همین مشروب به اصطلاح اسپانیشا یا از کاکتوس میگیرن، کاکتوس که توی مکزیکو اینا باید زیاد باشه. این از این. یه فلایری هست، اینم بهتون نشون بدم. من اینجا نوشتم اون ماجرای آقا شیدا رو هم دوباره میریم رو وبسایت نگاه میکنیم. شاه هم بهتون نشون دادم، بذارید ببینم این فلایر چیه، اینجوری یکی یکی نشون بدم بهتره. این خیلی جالبه. دیدید بعضیا به من میگن که آقا تو اگه مأمور نیستی بیا فوش بده. خب حالا ما میام فوش بدیم، ولی بارها بهشون گفتم که خب من چقدر فوش بدم، مثلا قد میبودی فوش بدم، قد سکوی دیوانه فوش بدم، قد کی فوش بدم؟ بعد شما نمیگی ای بابا این چیزا رو که سکوی دیوانه هم گفت
این چیزایی که خانم فلانی هم گفت، این چیزایی که آقای مهبودی هم گفت. شما نمیگید اینا؟ میگه چرا؟ نگاه کنید، گوش کنید با دقت، من میخونم براتون. میگه مردی در میدان سرخ مسکو، من نمیدونم چرا اینا رو اینجوری نوشته، یعنی بذارید براتون بزرگترش کنم، select area. مردی در میدان سرخ مسکو اعلامیه پخش میکرد. KGB یا KGB او را دستگیر کرد. پس از بازرسی متوجه شدند که همه اعلامیه هایش سفید است. به او گفتند چرا برگه سفید پخش میکنی و چیزی رویش ننوشتی؟ جواب داد دیگر چیزی برای نوشتن نمانده. همه چیز مثل روز روشن است. وضعیت اکنون ما هم همین است. کسانی که باید میفهمیدن فهمیدن، کسانی که هنوز نفهمیدن منفعتشان در نفهمیدن است. حالا شما هی بگو که چرا فوش نمیدی؟ حالا من فوش میدی، گروه پدر همه خوش رو، گروه پدر آخون، گروه پدر شاه این آورده، اون الان سر کاره داره همون اشتباه میکنه، فردا ملت چوب تو کنش میکنه، ولی نمیفهمه. وقتی دیکتاتوری، وقتی قدرت میاد نمیفهمه، قبول نمیکنه. یه ویدیو اینجا هست، اینو دوستمون که قبلا اینجا برنامه داشتن، گفتار عقل انسان، اینو ایشون لطف کرده فرستاده. به نظر من ویدیوی قشنگیه برای حالا روز یکشنبه هم هست. تو آمریکا فردا تعطیله، دوشنبه، به خاطر بزرگداشت مارتین یا مارتین لوتر کینگ، MLK بهش میگن. بذارید من این عکسو اینجوری کنم برای شما، سلکت ایریا کنم، بیام اینجا و با هم یکی دو دقیقه به اصطلاح دقت کنیم به این. این هم کامرای دو، صدا هم امیدوارم داشته باشه. بله، بریم ببینیم چی میشه. ای که خواستم عادت نبودن، این صداشو میبندم که یوتیوب یادمونو نگیره، چون بعد میگه این نواره مال گوگوش بود، کاپی رایت داشت فلان بیسار. ولی آقای کرخم سوار موتورسیکلت کرده بود، چه قشنگه، مثل که کار هر روزشه، قشنگ بلده. بله، اینم دوستمون فرستاده بود، ضمن تشکر از ایشون اینو نشون دادیم، امیدواریم باز هم برنامه های ایشون رو در تلویزیون مردم داشته باشیم. میگه این هم یک کلاه شرعی بر سر نیروهای آخوندی. متوجه نمیشم آقای موسوی منظورتون چیه؟ همون که رئیسی گفته میفروشم نمیدونم کاخ فلانو. خب این ویدیو رو هم پاک کنیم. یک عکس اینجا گذاشتم به نام ایران افغانستان. من این عکس رو میتونم بگم یه 4 ساعتی روی یک مانیتور نگه داشتم که همینجوری بغل چشمم باشه و ببینم. چون دوستان اگه یادتون باشه اولین تظاهرات ضد آخوندی رو خانما انجام دادن، با عنوان ایران انجام دادن. و حالا نگاه کنید، ایران 1978، ما میمیش 1979، فکرم کنم 1978 این ماجرا باشه، ولی مهم نیست. افغانستان 2021، یک عکس گویاتر از 1000 کلمه هست. این رو هم پاک کنیم، کم کم میرسیم. ریکوست رو هم بهتون نشون دادم، ریکوست کنید این خانومه ریکوست کنید این فون. شما هم حتما رفتید یه جایی، یکی از اونها این کنسرت های گوگوش بود که گوگوش دیگه عاجز شد از بینند، به اصطلاح از تماشاچیان، و گفت که بابا تلفناتونو بذارید کنار، حالشو ببر. شما اینا پول دادید بیاین اینجا نگاه کنید دوستان، دست همه تلفنه جز دست این خانمی که محسن هست. احتمالا این تلفن داره، ولی تلفن رو به عنوان تلفن تو کیفش ازش استفاده میکنه، اینجا داره از این رژه، از این هر برنامه بوده از اون داره استفاده میکنه. سعی کنیم از تلفنمون کمتر استفاده کنیم، بیشتر از زندگی استفاده کنیم و لذت ببریم. این شیشه هم یکی دیگرش هم اینه، شاید تو این بهتر پیدا باشه. این درست این همون شیشه ایه که ما به سلامتی شما تکیلاش رو نوش جان کردیم و مونده بودم
که اینا چجوری، البته اینا که شیشه میسازن، صنعت شیشه سازی هم یکی از قدیمی ها، قدیمی ترین ها هست. یاد تا آقای اکبری شیشه‌گری در کجا بود؟ نزدیک فلکه خاتون و بین قبرستون اینا. بله این شیعه‌گری هم آقای مهران نژاد ثابت کرد که کلمه غلطی هست، چون این گری ها به اصطلاح شغل باید باشه. خب اینم تکیلا، هر جا هستید اگه مشروب میخورید به اندازه بخورید، اندازش رو هیچ کس نمیدونه جز خودتون. و یه چیز دیگه اینجا نوشتم، اتمی شا، اینو نگاه کنید. میدونید که روسیه میگه که آخوندا و جمهوری اسلامی نجاتشون دادن، دلیلش همین به اصطلاح نیروگاه اتمی بوشهره که باعث شده 500 تا به اصطلاح نیروگاه اتمی روسیه رو اینا بسازن، ولی هنوز نیروگاه اتمی گویا یه چراغ هم روشن نشده. حالا گوش کنید ببینید در ایران دوره شاه چه خبر بوده. دوستان سال 2535 یعنی فکر کنم 1350، میگم که مرده که تاریخ رو خرابش کرد، تو که 7000 تا رو ریدی بهش، حالا 20 تا بالا پایین، اگه اون 1355 بود اینو کردی 2355، اینی که 2535 چی بود که هیچ که ندونه چجوری تبدیل کنه چکار. در صورت نوشته دوم سپتامبر 1976 آگهی استخدام نگاه کنید. مرکز تحقیقات هسته‌ای وابسته به سازمان انرژی اتمی، برای اونایی که حتی نمیدونن در زمان شاه نیروگاه اتمی قرار بود از آمریکا خریده بشه، از وستینگ هاوس خریده بشه، بعد آمریکایی که اینقدر ادعا میکرد شاه نمیدونم دوستشه فلانشه، نداد، گفت تو قابل اطمینان نیستی، باید موادش هم از ما بخری، بعد از آلمان خریدن، بعد آلمان هم چنان که بر روسیه اومد. خود من یه مدت نیروگاه بوشهر میرفتم میمدم، اون آلبرت تو خیابون خاکشناسی به اینا محصولات میداد که برای بوفشون و اینا. اوکی، برای تکمیل کادر تحقیقات خود یک نفر در هر کدام از رشته های زیر به همکاری دعوت می نماید: دکترا در فیزیک اتمی تجربی، دکترا در فیزیک مولکولی، اول من خودمش ملکوتی، مولکولی تجربی، اسپکتروسکوپی مولکولی و اتمی، اسپکتروسکوپی مادون قرمز و ماورا بنفش به وسیله لیزر، شیمی فیزیک، تکنیسیان شیمی دارای سابقه کار با اسپکترومتر. این جرمی رو خوندم، جهرومی، یه دوستی هم داریم آقای علن جهرومی، خیلی دیوان است. و گاز گرماتوگرافی، گرماتوگرافی، گرماتوگرافی باید باشه، نمیام فارسی رو. برای ردیفای 5 و 6 آشنایی به زبان آلمانی لازم است. این یادتون باشه دوستان، قبل از روس و آخوندا آلمانی ها اونجا بوده. داوطلبانی که دارای سابقه کار مؤثر در رشته‌های مربوط هستند میتوانند همه روزه به استثنای پنجشنبه و جمعه حداکثر تا فلان فلان با تلفن فلان فلان تماس حاصل فرمایند. خب اینم از این اتم، نوشتم شاه اتمی. اینجا دستمال چیرم نشون دادم، اینا رو پاک میکنم که دفعه دیگه مزاحمتون نشم، این تلفنم پاک کنم چون یه تلفن دیگه دارم، اون خیلی جالبه که چجوری این تلفن ها مثل بختک به ما میچسبن. بازم از آقای اکبری ممنونم، اگه هنوز هستن، نوشتن تیک همون کنه است، تو ایران بهش میگفتیم کنه، شیرازی میگفتن کنه. بعد اون ساس چی بود؟ یه چیز قرمز کوفتی بود، خونه عمه ما بود، هر وقت میرفتیم اونجا میخوابیدیم تا سه روز آشلاش شده بودیم. بعد جالب بود، نه خودشو میزد نه بچه هاشو، بعد میگو اینا میفهمن قریب آشنا کی، گفتیم خب بهشون میگیم ما آشنا هستیم. اوکی نگاه کنید دوستان، اینم ماجرای پرژن گلف، این خیلی جالبه. اینا من شاید رو فیسبوک بذارم اگه کسی میخواد برداره داشته باشه، هر کسی مثل اون احمق که نوشته بود خلیج، شما براش بگی. نگاه کنید، اگر کسی به نام خلیج فارس شک کرد این عکس رو براش بفرستید. تصویر گذرنامه شیخ زاید ابن سلطان بنیانگذار امارات سال 1951 است که در آن دو بار یا دو جا پرژن گلف ذکر شده. نگاه کنید اینجا نوشته این ده پرژن گلف،
اینجا هم باز نوشته پرژن گلف. ببینید پرژن گلف. این عکس رو هم ببینم میتونم بزنم. نه این خیلی ها مثلا من الان نمیذاره رو فیسبوک خودم اینجایی که برنامه دارم این عکس رو بذارم. ولی بعض وقتا تو قسمت کامنت میذاره عکسم بذارم. حالا این ماجرای درخت و بمب اتم و اینها من اینو به شما نشون میدم. شما به من بگو چیه. نمیخوام خیلی معطل بشی. خودم بهتون میگم چیه. حوصله سردرگمی شما ندارم. این یک درخت یا حداقل مثل یک درخت کار میکنه. داخلش 150 تا دیسک حلقوی داره که CO2 گاز کربونیک رو از هوا 1000 برابر سریعتر از یک درخت جذب و جدا میکنه. این CO2 میتونه در فرم یک ماده معدنی برای مصارف صنعتی از قبیل گاز نوشابه، ساختن سیمان یا آسفالت جاده به کار برده. سالی 700 مگاتون CO2 در اتمسفر رها میشه. امیدواریم با این درخت ها مشکل اوزون و نمیدونم کثیفی هوا و اینها یه مقداری حل بشه. و اما توی صحبت هم گفتم که یه تصادف شده در راه بهمهان، میگنش زنجیره‌ای تو ایران وقتی 50-60 ماشین به هم میزنن. اینجا زیاد داریم چپ و راست از این اتفاقا میفته. ولی میگه ایربگ هیچ یک از 59 خودرو در تصادف بهبهان باز نشد. این خودرو به نظر من کلمه غلطیه. خودرو برای ماشینایی که قرار بیان و خودشون برن باید بگن. این خودرو نیست که، این ماشینیه که یه نفر کنترلش میکنه، هدایتش میکنه، رانندگیش میکنه. خب اینم از این. دو تا دوربین داشتم، دوربین وبکم و اینها میخواستم بفروشم، ولی ما چون فروشنده خوبی نیستیم اصلا یادمون رو بیاریمش و نیاوردیمش. اجازه میدید یک دقیقه من این عکس پرژن گلف رو دوباره بذارم و تا شما اینو نگاه میکنید یا ازش عکس میگیرید، من این دو تا دوربین و قوطیاشو بیارم پایین بهتون نشون بدم، بلکه از این را ما بتونیم یه حمایتی جلب کنیم برای تلویزیون مردم. باشین باشین با ما باشین با ما باشید. و این رو هم بیاریم. خب بیا که صاحبش بیچاره شو، چوب حراج زدیم بهش. خب نگاه کنید دوستان، آمده برگشتم، جایی هم نرفت بودم، رفتم اینجا یک کمدی من دارم که در کمد رو برداشتم به خاطر اینکه صدا بره تو لباس ها همونجا بمونه بر نگرده. اگه در کمد رو بذارم صدای من میخوره به این برمیگرده میره تو این میکروفون، بعد شما دوبار سوربی رو، چون الان از یه سوربی عاجز شدیم، نمیدونین چه خاکی بر سرتون کنین. منظورم مجاهده و شاهاللهی هست، باید دیگه با دو تا سوربی چکار رو بود. خب این یکیشه USB ویدیو پیداست، USB ویدیو، اوکی؟ اینم USB ویدیو، کامرا داخلشه، یه سپایه کوچولو نقلی هم هست، ولی این قوطیش بزرگتره، گول قوطی بزرگتر نخوره. این 1080 پیه یعنی فول اچ دی های دفینیشن، این 720 هست یعنی اچ دی. ببینید های دفینیشن هم هست، شما اگه بخوای برای زوم و این چیزا فرقی نمیکنه. اینو 15 دلار، این یکی 40-50 دلار، نه ببریم بالا با قیمت، اینو 50 دلار براتون پست کنم، این یکی رو 30 دلار. اگه نخواستین هم اینجا بمونه تا بندازمش، اون باید برام پست کنم، براتون پست کنم اینا. اما اگه شما هم یه سری VHS و نوارای دیگه ای دارین که نمیدونین چه کار کنین، تولد بچه‌تونه، فارغ التحصیلیشه، خدا نکرده مجلس ختم یکیه، باباتون زنده بوده، یه فیلمی ازش دارین، نه میخواین کانورت کنین، تبدیل کنین به CD DVD که اونا رو هم ولش کن، به دیجیتال روی SD کارت باشه، روی فلش مموری باشه و اینها. این دستگاه، این که توش پیدا، این که میبینید سوراخه، چون این سبزه از توش عبور میکنه، منو میبینید. هلو اوکی. این دستگاه این کار رو براتون انجام میده.
اون وی سی آرتون رو روشن میکنید، سیم داره، سیم رو وصل میکنید به وی سی آر، مثل قدیما که میزدیم رو تلویزیون نگاه میکردیم، میاری وصلش میکنی به کامپیوترت، میزنی ویدیوهات رو میدی به کامپیوترت، یکی یکی تولد پسر نمیدونم فلان، فارغ التحصیلی بچت اینجوری، و این یکی هم $30 خوبه، $40 بده بیشتر دعات میکنی، اگه به دعای گربه سیاه بارون میاد $50 بده بیشتر، پنجاه، سی، چهل، پنجاه، چند گفتم اصلا، عجب فروشنده من هستم. من بارها گفتم اگه مغازه داشتم و صبح تا شب مردم میمدن هی نگاه میکردن نمیخریدن میرفتن، ممکن بود همون عصر خودکشی کنم. شایدم شانس آوردم که از همون اول دبیر بودم، بعدم کارهای دیگه که انجام دادم کارهایی بوده که با مشتری مستقیما سرکله نزنم. شما باورتون نمیشه، من میتونستم مثلا برای یک کار ویدیو $1,200 بگیرم، ولی نه پری پروداکشن دوست دارم نه پست پروداکشن. پری پروداکشن یعنی قبلش عکس نشون بدی به طرف، بگی آه عروسی فلانی هم من گرفتم، نمیدونم این بهش میگن قبل از ماجرا. بعد از ماجرا براش اینجوری کنی، بعد بیاد بگه عمه من بهم کادو نداده، اینو ورش دار فلان. من فقط پروداکشن دوست داشتم. پروداکشن یعنی تولید کردن، تو ایران میگن تولید محتوا. من میرفتم فیلم میگرفتم، اون چیزی رو که میتونستم $1,200 داشته باشم $400-$500 میگرفتم، قبلش و بعدش رو واگذار میکردم به شرکت هایی که این کار میکنن. میگفتم من فقط برای شما کار میکنم، شما فیلم رو به من میدی، من فیلم میگیرم بهت میدم، راحت. و چندین سال این کار میکردم که الان دیگه اون کار رو هم انجام نمیدم. یه بار دیگه بهتون نشون میدم دوستان، تلویزیون مردم رو حمایت کنید، اگرم مایل هستید میتونید در تلویزیون مردم برنامه داشته باشید. اون احمقی که پیام میذاره پوفیوز، اگر یک کسی رو پیدا کردی که برنامه هاش خوبه، اگه یه رهبری رو پیدا کردی که فکر میکنی پخی هست به جایی میرسی، با ساعتی $10-$20 برنامهش از تلویزیون مردم پخش کن. برو نگاه کن روی فیسبوک مردم تیوی 15,000 تا، برو فیسبوک خودم نگاه کن بیش از 5,000 تا باشه، چند تا کمتر نمیدونم، لینکدین و اینور و اونور و اینها و مردم تیوی هم هست. پس اولاق دردت چیه؟ امروز میخواستم حقیقتش سر کار بذارم این طرف رو، دلم نیومد، میخواستم اول برنامه همون اولی که حرف میزنه پخش کنم، تا فوش میده قطع کنم، بگم الان میندازم سفل آشکار، بعد بگم که میدونی چیه، آخر برنامه همه پیامت پخش میکنم بشونمش، چون این بدون پیامم میشینه برنامه من دوبار سه بار نگاه میکنه، چون برای یه برنامه سه بار زنگ میزنه، یا آلزایمر داره یادش رفته که برای همین برنامه مثلا سه روز پیش هم زنگ زده. در هر صورت زنگ بزن، خدا وکیلی میگم با همه اینا که بهت فوش میدم، به پشتکاره و به این که انقدر وقت میذاری و انقدر من برات اهمیت دارم، حقیقتا یه جورایی باید ازت تشکر کنم. خیلی ممنون دوستان، ممنون از اون احمقی که فکر میکنه که من دشمنشم. من با دشمن نیستم، من مخالفت هستم. تازه نمیدونم من برای چی مخالفت هستم، اقلا بیا حرفاتو بزن ببینیم سر چی مخالف هستیم. برنامه امروز دوستان 2:49 از این ور، چند دقیقه هم از اون ور، بیش از 3 ساعت شده. اینم برای دوستانی مثل آقای زمانیان که میگه اون وقتا هفته 3 روز میومدی ولی حالا هفته 1 روز میاد، اینو به خاطر آقای زمانیان منتش میذارم بنده خدا رو سر رو اینجوری طولانیش کردم. اگرم حوصلتون سر رفت ببخشید، روز روزگار بر شما خوش. میخوام ببینم اینجا یه چیزی نوشتم کار، بذارید ببینم. آها این خوب شد، خیلی خوب شد که نرفتیم قبل از اینکه بریم، اینم نشون بدیم. این بود که نوشته بود آقای به نام مهدی رحیمی، الان که این پست رو میخونین من تو شرایط عجیبی هستم و نیاز دارم بهم کمک کنین. من نزدیک 5 سالی که برنامه نویسی هدف اول زندگیم شده، درکم از کد و ریشه کامپیوتر بد نیست و خونه و خوبه، 1 سالی که خدمتم تموم شده و دارم به صورت فریلنسر لنسرینگ کار میکنم، اما یه مشکلی هست، من واقعا علاقه شدید به این رشته دارم و اینجوری اونجوری من دیپلم بودم فلان. من برای ایشون نوشتم به نظرم درس بخونی بهتره، بعضیا بهش گفتن به نظرم کار کنی بهتره، بعضیا گفتن توی همین شرایط هستم، اونایی که گفتن تو همین شرایط هستم بیچارا بعضیشون بود، بعضیا نوشتن نمیدونم. در صورت 37% از این آرا
با من چیز بودن و 782 نفر رأی دادن. این چیزی که شما نمیبینید تلویزیون های ایرانی به شما نشون بدن، تلویزیونی که میگه 50% مخالف فلانن 50% موافق رفتنن، هیچ کدومشون نمیگن آقا فقط 40 نفر رأی دادن. دیدید تازگی این چه کاره روسیه بوده؟ مرده که خودش هم اصلش تاجیکستانیه، اومده گفته آقا خانم توی برنامه مال ایران اینترنت، اینقدر از این آشغال هست یاد، گفته شما فکر نکنید 4 نفر میان یه چیزی تو اینترنت می‌نویسن، اینا جمعیت 80 میلیون ایرانن. اینه که متاسفانه بعضی از این دوستان متوجه نیستن و از همینه که 44 سال آخوندا سوار و من و شما پیاده. روز روزگار بر شما خوش. برمیگردیم با یه ویدیو از شاهین، یه ویدیو از کانون آوا، یه ویدیو از سوربی. تو تلویزیون مردم بهترین جایی هست که شما میتونی یه برنامه بذاری. ما به قول روزی یک بار رو میدیم، ولی وقت روز روز 6 بار پخش میشه. به امید فردایی بهتر.